سلام و درود خدمت دوستای عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی برنامه امروز میخواستم به سوالای شما دوستان جواب بدم. چند وقتی هست که بهتون قول دادم میام به سوالا جواب میدم. متاسفانه فرصت نمیشد. دیگه گفتم امروز بیام بشینم و قال قضیه رو بکنم، چون که از این ویدیو به بعد هر ویدیویی من درست کنم ربط داره به مسابقات UFC 311. مسابقات UFC 311 چند روز دیگه توی شهر لس آنجلس برگزار میشن. اسلام مخاچف و آرمان ساروکیان با هم دیگه مبارزه دارن. همچنین مراب دوالیشویلی و عمر نورماگومدوف، بنیل داریوش، یری پراسکیا و خیلی فایتای جذاب دیگه. احتمال داره بعد از این ویدیو حتی یه ویدیوی دیگه هم درست کنم در مورد اون کارت. البته اینو همینجا بگم، در مورد اون کارت کامل صحبت کردم تو ویدیوی قبلی. هر کی ویدیوی قبلی رو ندیده بره اونم ببینه. تموم فایتای اون کارت رو پیش بینی کردم. لینکشو میذارم زیر همین ویدیو. حالا بچه یواش یواش بریم وارد سوالا بشیم، ولی قبل از اون جا داره همینجا از همه شما دوستان تشکر کنم. دوستانی که کامنت های مثبت میذارن، انرژی مثبت به ما میدن، دمتون واقعا گرم. بچه از آقای علی زاکس که زیر ویدیوی قبلی به ما سوپر تانکس دادن، از ایشون هم تشکر میکنم. دمت واقعا گرم. همچنین دوستانی که ممبر کانال ما شدن، دمتون واقعا گرم بچه ها. مرسی از حمایتتون. بچه ها بریم وارد سوالاتون بشیم. از سوال اول شروع کنیم. آقای قدرالله کیانوش، اگر درست خونده باشم، ایشون پرسیدن مزدک رکورد 2 ساعته زدی؟ آره، رکورد 2 ساعتی زدم. ویدیوی قبلی رو میگن ایشون. یه سوال مزدک جان، این که اگر مخاچف ساروکیانو بزند 15 برد متوالی پشت هم میشود در دسته سبک وزن، درسته؟ بعد منتظر برنده مسابقه بلال و شفکت بموند. به نظر شما چند دفاعی دیگر خواهد کرد تا بازنشستگی؟ یعنی میتواند رکورد اندرسون سیلوا 16 برد پشت هم تا 17 یا 18 رکورد بزند یا خیر؟ چون گفته 2 سال دیگر میموند در UFC، تا اون موقع امکانش هست. فکر میکنم ایشون افغان باشن، چون که اینجوری یه لهجه دری اینجوری من احساس کردم. ایشون پرسیدن اگر مخاچف ساروکیانو بزنه میشه 15 برد پشت سر هم، درسته؟ بعد احتمالاً منتظر برنده بلال و شفکت میمونه، درسته؟ چون که بلال و شفکت هم احتمالاً به زودی فایتشون اعلام بشه. بعد حالا ایشون پرسیدن آیا احتمال داره بیاد رکورد اندرسون سیلوا رو بزنه که 16 برد پشت سر همه؟ اگر ساروکیانو بزنه که میشه 15. یعنی فقط بعد از اون یک فایت دیگه بیشتر نداره تا اندازه رکورد سیلوا بشه 16 برد پشت سر هم، که اونم باز امکانش وجود داره. آره، چرا امکان نداره؟ میتونه 17 میتونه بیاد اونو بزنه بعد بشه 17. آره میتونه، ولی خب تا به امروز کسی نتونسته. ولی مخاچف به نظر من فایتر خیلی خوبیه و اگر ساروکیانو بزنه سخت‌ترین کنتندر کلاس وزنیشو زده دیگه. به غیر از ساروکیان کیو داریم تو دسته سبک وزن؟ بعد از ساروکیان چارلز اولیویراست. چارلز اولیویرا و ساروکیان سخت‌ترین کسایی هستن که میتونن با اسلام مخاچف مبارزه کنن. و جالبیش همین که مخاچف دوتاییشون رو قبلا زده و چارلز اولیویرا رو خیلی قاطعانه تر زده تا آرمان ساروکیان. آره، احتمال شاید داشته باشه یه دفاع دیگه هم انجام بده. اینجوری حبیب که میگه آره میخواد بیاد چند تا دفاع دیگه انجام بده، ولی من تا نبینم همچین باورم نمیشه. چون که مخاچف هم 33 سالشه. بعد از این میخواد بره با بلال، برنده بلال و شفکت مبارزه کنه. میدونم تعدلش نمیخواد با بلال مبارزه کنه، ولی اگر بلال بیا شفکت رو بزنه میخواد چیکار کنه؟ من اینجوری که من برداشت میکنم
اگر بلال هم بیاد شفکت رو بزنه احتمالش هست با هم مبارزه کنه. آره، جواب سوال شما آره، احتمالش هست، میتونه بیاد بزنه، ولی اول باید بیاد ساروکیان رو بزنه. سوال بعدی آقای مهدی سفرپور، باز در مورد همین داستان. سلام ازک جان، درسته که اسلام گفت ببرم با برنده بلال بازی میکنه؟ من در مورد این داستان زیاد صحبت کردم تو ویدیوهای قبلی، میتونید بریم اون ویدیوهای قبلی رو ببینین. سوال قبلی هم اتفاقا همین رو داشتم در موردش صحبت میکردم. صاف نیومده بگه من باش مبارزه میکنم، ولی با زبون بی زبونی اومده گفته آره من باش مبارزه میکنم. بعد ایشون ادامه دادن اگه چنین چیزیه چرا بلال خودشو میچسبونه به حبیبشون؟ فکر کنم خود بلال میدونه میبازه به اسلام. ببینین بلال، من ازش همچین چیزی احساس نمی کنم که از اون بترسه، بیشتر بحث احترامه. خب احساس میکنم بلال با خودش اینجوری فکر میکنه اینا کمک هم کردن، برادران و مسلمان و این حرفا، نون و نمک خوردن باشون، نمیخواد بیاد نومردی کنه، مثلا بگه من میام با اسلام مبارزه میکنم و اینا. یکم داره معرفت نشون میده و هر موقع از بلال پرسیدن، بلال میگه آقا به نظر من اسلام میتونه از رو کلاس وزنی من بپره، یک کلاس وزنی بره بالاتر، بره با دوپلسی مبارزه کنه. من هیچ وقت ندیدم اسلام مخاچب بیاد این حرفو بزنه. بیشتر این رفیقاشن که دارن هندونه میذارن زیر بغلش، آره مثلا برو با دوپلسی مبارزه کن. چون که بلال نمیاد بگه من با اسلام مبارزه میکنم. ولی بهتون قول میدم اگر مخاچب ساروکیان رو بزنه و بلال هم بیاد شفکت رو بزنه، اون موقع این بحثا شروع میشه، میشنن یواش یواش اونجا میبینیم چی میشه. چون که فکر نمیکنم مثلا همدیگه رو ناکار کنن، بیشتر یه فایت گرپلینگ ماننده. حالا ببینیم چی میشه. البته شاید بزنه بلال رو ناکات کنه، شاید هم بلال ببره، خدا میدونه. ولی اگر دوتایشون فایت های بعدیشون رو ببرن، از اونجا سوالا شروع میشه. هیچ بحث ترسی اینجا نیست. من بیشتر احساس میکنم بلال میخواد معرفت نشون بده. سوال بعدی آقا. بچه تا اینجای ویدیو نگاه کردین لایک کنین و دوستانم که واسه اولین بار دارن ویدیوهای ما رو میبینن بهشون خوش آمد میگم. منم مزدک هستم. امیدوارم شما هم خوشتون بیاد از این ویدیو. کانالمون رو سابسکرایب کنید. دمتون گرم. سوال بعدی. بچه من اینجا عکس آماده کرده بودم که یکی یکی بهتون نشون بدم. متاسفانه اینو فراموش کردم بهتون نشون بدم. آقا این قیافه محمد دسیژن، دوست عزیزمون بلال محمد. این از این. آقا بریم سوال بعدی. آقای آراز ویسی، چرا نیک دیاز و لوکه در UFC 310 مبارزه نکردن؟ چون که دوستانی که کانال fighterdaily.com رو توی اینستاگرام فالو میکنن، ما اونجا داغ‌ترین خبرها رو پوشش میدیم. اونجا ما یه ویدیویی گذاشته بودیم از نیک دیاز که کنار خیابون نشسته بود، خدا میدونه چی زده بود. چون که نیک دیاز تفلک با مواد مخدر مشکل داره. اونجا نمیدونم چه چیزی زده بود، احتمالاً قارچ خورده بود یا یه چیز دیگه، چون که اصلا نمیدونست چی داره میگه. کنار خیابون نشسته بود، داشت این علفای خشک رو داشت آتیش میزد. البته توی شهر لس آنجلس نبود، نگه مثلا یه آتیش سوزی رو انداخته و اینا. ولی اونجا معلوم نبود این ویدیو ربط داره به گذشتهش، ویدیوی قدیمی یا ویدیوی جدیده. ولی مثل که ویدیو جدید بوده و حالش خوب نبود دیگه. این الان واسه دومین بار بود که فایتش با لوکه کنسل میشد، که خدا رو شکر لوکه اومد جانشین نیک دیازو خوابوند، بیهوشش کرد. اون تمباگوریمبو، اون سیاپوسته که چقدر جالب، تمباگوریمبو میگفت من پسر خاله هم توی آفریقای جنوبی با شکست خوردن من خوشحال شدن. بعد دریکس دوپلسی اومده بود گفته بود که
من تعجب نمی کنم هر کسی که تو رو بشناسه از شکست خوردنت خوشحال شد. ببینید بچه‌ها، آدم بعضی وقتا بعضی چیزا رو احساس میکنه. من هیچ وقت از اون تمبا گورینبو همچین حس خوبی نمی گرفتم. ببینید به خاطر این بود میگفتم، الان دارم میرم وارد یه بحث دیگه میشم. راکی اومده بود واسهش خونه خریده بود، نمیدونم یه حس احساس میکردم خیلی داره مظلوم نمایی میکنه. به هر حال تا یه جایی همیشه به شما کمک میکنم. بالاخره یه جا اگر یکی یه سنگی یه ریگی تو کفشش باشه یه جا نشون میده، یه جا دستش رو میشه. تمبا گورینبو هم توی فایتش با ویسنت لوکه بد بیهوش شد. دمت گرم ویسنت لوکه، خدا رو شکر بلایی سرش نیومد. ولی خب به هر حال من خوشحال شدم دیگه. آقا من چیکار کنم؟ آقا من دارم حقیقت رو میگم اینجا. خواهم بگین هیتر، من ویسنت لوکه رو خیلی دوست دارم. آره، چون که این مواد مخدر استفاده کرده بود، با مواد مخدر معتاد بیچاره. امیدوارم هر چه سریعتر برگرده. البته خب نیک دیاز همیشه یه حالت، دیدین صحبت کردنش مثلا زبونش میگرفته، یه حالت اونجوری داشته، ولی تو این سالهای اخیر یه مقدار مشکل هم داشته با مواد مخدر. آره فایتش کنسل شد. آقا بریم سوال بعدی. آقای هادی رضایی: مزدک میشه بگی حریف گیچی کی است و چه وقت فایت دارد؟ اتفاقا همین چند وقت پیش، بذار این چیزا رو اول ببندم که دیگه بر نگردم اینجا. اتفاقا همین یکی دو روز پیش جاستین گیچی اومد گفت که UFC به من دن هوکر رو پیشنهاد داد و قرار من با دن هوکر مبارزه کنم توی ماه مارچ. الان ژانویه است، یعنی نزدیک 2 ماه و نیم دیگه، یه چیز اینجوری. و جاستین گیچی گفت که هنوز این فایت رسما اعلام نشده، ولی خب به احتمال زیاد میشه دن هوکر که اگر بشه عجب فایتی بشه. خیلی فایت دیدنی میشه، حرف نداره این فایت. 2 فایتر دیدنی، سبک دیدنی، بزن یک فایت فوق العاده دیدنی در انتظار ماست. عالیه فایتش. سوال بعدی آقای رضایی نژاد، ایشون پرسیدن که آقای مزدک در پادکست بعدی در مورد دستکش‌های قدیمی برگشته بگو و تاثیرش و بیماری استف که اسلام مخاچب قبل مبارزش با داستین پوریر داشت. بیماری استف که عفونت استف که اسلام مخاچب قبل مبارزش با داستین پوریر داشت که من در موردش صحبت کردم. برین همون ویدیویی که من در مورد فایت اسلام مخاچب و داستین پوریر صحبت کردم اونجا اونو کامل گوش کنید. من در مورد عفونت استف اسلام مخاچب صحبت کردم اونجا میتونیم بریم اونو کامل ببینیم. ولی در مورد دستکش‌های قدیمی برگشته UFC اینو بگم، اتفاقا دستکش‌های جدید UFC توی همون ایونت که اسلام مخاچب و داستین پوریر با هم دیگه مبارزه داشتن، از اون ایونت شروع کردن این دستکش‌ها رو به کار ببرن. حالا این دستکش‌ها رو چرا اومدن درست کردن؟ دستکش‌های جدید رو چرا شروع کردن استفاده کنن؟ دلیلش این بود که ببینین، به خاطر اینکه توی مسابقات UFC خیلی اشتباهی انگشتشون میره تو چشم حریفا که بهش میگن آی پوکس به انگلیسی. اینا اومدن با اون مهندسایی که دارن یا اون دیزاینرایی که دارن شروع کردن یه دستکشای جدیدی رو درست کردن که این دستکشا فرمشون یه جوری بود که دست آدمو اینجوری نگر می‌داشت. یعنی وقتی که یکی اون دستکشو وقتی اون دستکشو میپوشیدن اینجوری دستشون قوس داشت. خب یعنی یه حالتی بود که اینجوری انگشت اینجوری صاف نباشه وقتی یکی دستکشا رو میپوشه. دستکشای قدیمی وقتی دستکشا رو میپوشن انگشت اینجوری صاف بود.
و اینا میگفتن شاید به خاطر اون اینجوری انگوش میره تو چشم بقیه. ولی بعد از اون بازم این اتفاقا میافتاد و حالا دینا وایت اون مدیر عامل UFC اومد گفت که خیلی از فایترها اومدن از این دستکشا انتقاد میکنن، میگن این دستکشا خوب نیستن، هم زود پاره میشن، دست رو اذیت میکنن. و مثلا جون جونز میگه اصلا اندازه دست من ندارن، همه دستکشا کوچیکن، یه چیز اینجوری اومده بود گفته بود. گفت من عادت ندارم. ولی قشنگ با همون بازگشت جون جونز و استیپ میوچیچ دوباره برگشتن به همون دستکشای قدیمی. و دینا وایت اومد گفت که آقا به خاطر اینه که خیلیا شکایت دارن از این دستکشا انتقاد کردن، میگن خوب نیستن و اینا. ولی من رفتم یه آماری رو دیدم و طبق اون آمار، الان آمار رو اینجا آماده نکردم، ولی اون آمار نشون میداد که آقا نوکوتا و فینیش ها کمتر شده. و مطمئن باشین که یکی از اون دلایل مهمی که دوباره برگشتن به اون دستکشای قدیمی همون بوده، چون که فینیشا یکم کمتر شده دیگه، مردم کمتر ناکوت میکردن، خیلی شاید ناکوتای کمتری میدیدیم، سابمیشنای کمتری میدیدیم و این باعث شد که دوباره برگردن به همون دستکشای قدیمی. سوال بعدی آقای لکسی هانتر: مزدک جان، به نظرت بهترین فایتر تاریخ کیه؟ شخصا میگم جون جونز. ببین بچه‌ها، بذار همینجا بگم، اگر شما میخواین بهترین فایتر تاریخ رو بر اساس دستاوردهای یک فایتر بسنجین، یا مثلا بگین آقا کی بهترین فایتره و بخوایم به کارنامهش نگاه کنین، طبق کارنامهشون باید بگیم جون جونز. البته دوپینگ هم نباید اینجا فراموش کنیم، چون که جون جونز یه دفعه آزمایش دوپینگش مثبت شده، هیچ وقت اعتراف نکرده، میگفت آقا یکی شاید یه چیز آلوده به من داد که خوردم، ولی مثبت شده دیگه. آقا آزمایش دوپینگش مثبت شده، چرا آزمایش دوپینگ بقیه مثبت نمیشه؟ و وقتی یکی آزمایش دوپینگش مثبت میشه، این سوالا هم با خودش میاد. یعنی مثلا میگم آقا آیا این همیشه دوپینگ میکرده؟ متوجه این چی میگم؟ یا واقعا همون یه دفعه این اتفاق افتاده؟ میدونین یه جورایی خیلی چیزا زیر سوال میره. البته من اینم بگم، اون زمانی که جون جونز مبارزه میکرد همینجوری داشت خیلی‌ها رو میزد، خیلی‌ها دوپینگ میکردن. یعنی UFC با این سازمان ضد دوپینگ یوسادا که الان هم دیگه باشون کار نمیکنن، طرفای سال 2015 2016 اینو قرارداد بستن. قبل از اون معذرت میخوام خیلی خرط و الاغ بود تو UFC، همه جا میزدن، یعنی خیلی دوپینگ میکردن. به هر حال این دلیل نمیشه که شما هم اجازه دارین این کارو بکنین، ولی همینجوری دارم میگم اگر دوپینگ رو بخواین حساب کنین، مثلا باید بگیم جورج سن پیر. بذار عکس اونو بیارم. آقا من نمیدونم کجا بودم، رفتم چند تا عکس آماده کنم، عکس جورج سن پیر رو آماده کردم. ببینید بچه‌ها، اگر جون جونز رو مثلا بخوایم بگیم دوپینگ هم اوکیه، میگیم جون جونز بهترینه، چون که میشه گفت خیلی وقت داره مبارزه میکنه و چند تا نسل رو شکست داده. و وقتی هم که دارم میگم نسل، سنن نمیگم. مثلا خیلی از فایترها هستن که یه سبک جدیدی میارن، مثلا اون ببینید جون جونز اون سبک قدیمی رو شکست داده، ماوریسیا شوگان هوا، تموم اون فایترهای اون نسل رو شکست داده، رمپیج، رشاد ایونز، همه اونا رو زده. بعد لیوتو ماشیدا، و بعد مثلا دور دوم فایترهای مثلا جدیدتر با رایان بیدر هم مبارزه کرد دیگه. آره رایان بیدر رو زد. رایان بیدر اون موقع اگر درست اشتباه نکنم بدون شکست بود. به غیر از اون
گلوور تشیرا دارم مثال میزنم. بعد مثلا یه دور دیگه فایترهای جدیدتر که مثلا وارد میشدن، کانتندرهای جدید، الکساندر گوستافسون. بعد از اون چی؟ بعد مثلا یویی دانیل کورمیر همینجوری میومد شکست میداد. بعد یه دوره جدید دومینیک ریس. میفهمی چی میگم؟ بعد از اون حالا استیپن میوچیچ و اینا هم به کنار، سیریل گان که دیگه جدیدترین کسی بود که دیگه وارد شد. منظوری که خیلی ها رو زده. الان مثلا خیلی ها میگن آقا حبیب و اینا. حبیب من فکر میکنم پدر حبیب خدا بیامرز اون خودش میگه جان جونز. میگه جان جونز یه استعداد خدادادی بود. میگن خدادادی دیگه، همیشه سر این کلمه من مشکل دارم. یه استعداد خدایی بود. اون اینجوری میگفت. و منظور این که جان جونز کسی رو دستش نمیاد از اون لحاظ. تو 2 کلاس وزنی هم قهرمان شده. باختش هم خیلی الکی اومد. و یعنی اون باختش هم یعنی خیلی اصلا باخت نمیدونن. یعنی رئیس UFC دینا وایت میگه اصلا این باخت نبود. چون که اون فایتی که مثلا باخت همه چیزش اصلا سرویس کرده بود یارو. همه فایت تو دستش بود. یه آرنج مثلا غیر مجاز زد که اصلا خیلی الکی به نظر من. داوره فکر میکنم خیلی شاید با تجربه نبود. اگه مثلا الان بود این کار، الان که دیگه اون تکنیک آزاد شده و خیلی کارش درسته جان جونز. و تنها کسی هم هست که خیلی از این داغستانی‌ها نمیتونن پوزشو بزنن. چون که میگم دیگه مثلا یکی مثل حبیب 13 تا فایت بیشتر تو UFC نداشت. بعد 13 تا فایت رفت 3 تا 4 تا تایتل فایت هم بیشتر توش نبود. 3 تا دفاع پشت سر هم، کلا 4 تا تایتل فایت. جان جونز رو نگاه کنید 16 تایتل فایت برده. 16 تا تایتل فایت برده. حبیب کلا 13 تا فایت بیشتر تو UFC نداشته. 4 تا تایتل فایت. تایتل فایت ها همیشه سخت‌ترین حریفان، چون که اون فایترهای تاپ اون کلاس وزنی هن. فایت اول شما تو UFC امکان داره مثلا مقابل یکی باشه که تو رنکینگ ها 30 باشه، ولی تایتل فایت دیگه از اون تاپ 5، یعنی از اون 5 نفر برتره. به خاطر همینه که میگم جان جونز 16 تا تایتل فایت، یعنی 16 بار با بهترین مدعیای کلاس وزنی خودش مبارزه کرده. اصلا آدم مغزش باید کم داشته باشه مثلا بگه جان جونز نیست. ولی خب حالا یکی میگه آقا دوپینگ کرده، اوکی دوپینگ، آقا اون حساب نمی‌کنیم. جورج سن پیر 13 تا برد تایتل فایت داشته. اینم آقای جورج سن پیر. جو سن پیر خیلی کارش درست بود. جورج سن پیر ولتر ویت بود. این هم یک از اون فایترهای مورد علاقه خدا بیامرز عبدالمناب نورماگومدوف بود، پدر حبیب. آرزوش هم بود که مثلا پسرش با این مبارزه کنه. حیف شد که بیچاره فوت کرد. ما اون فایت رو ندیدیم، چون که اگه زنده بود شاید ما میتونستیم این فایت رو ببینیم. متاسفانه قسمت نبود. به هر حال جورج سن پیر هم چمپ بوده. تو 2 کلاس وزنی قهرمان بوده. یعنی اینم تو گوت بودن شاید بد نباشه آدم بهش فکر کنه. جان جونز چمپ بوده، تو 2 کلاس وزنی قهرمان بوده. جورج سن پیر هم چمپ بوده، تو 2 کلاس وزنی قهرمان شد. علاوه بر ولتر ویت و اون رکوردایی که تو دسته ولتر ویت زد، یک کلاس وزنی رفت بالا، با مایکل بیسپینگ مبارزه کرد، اونم زد و اونم باید حساب کنیم. دیمیتریوس جانسون کی میتونه اونو فراموش کنه؟ دیمیتریوس جانسون هم خیلی یکی از اون گوتاست. ولی میخواستم به این بعداً برسم، حیف شد دونشوندم. البته خب فرقی نمیکنه. دیمیتریوس جانسون چون که توی اون کلاس وزنیش خیلی محبوب، اون کلاس وزنی خیلی محبوب نبود و ریسک هم نمیکرد مثلا بره بالا و اینا. مثلا یو اف سی می‌خواست یه کلاس وزنی بره بالا چمپ بشه، ولی خب این کار رو انجام نمیداد. ولی این هم یکی از اون گوتای ام ام ای هست، چون که بعد رفت وان چمپیونشیپ، اونجا هم قهرمان شد. اینم میشه گفت یکی از اونها هست.
ولی مثلا حالا از نظر شخصی منو بخوایم بپرسین، اندرسون سیلوا رو چجوری آدم میتونه فراموش کنه؟ اندرسون سیلوا بابا اصلا نزدیک یادم بره. اندرسون سیلوا عنکبوت واقعا یکی از دیدنی ترین فایترهای تاریخ UFC بود. اگر یکی مثلا فوتبال رو دوست داره، مثلا میگین رونالدینیو کارهای خیلی قشنگه، این رونالدینیوی MMA بود، شو همیشه به همه نشون میداد. مثلا رونالدینیو اینور رو نگاه میکرد، اینور پاس میداد، این مثلا اونا میومدن اصلا نگاه نمیکرد یا جا خالی میداد، دستاشو اینجوری میذاشت پایین، میره پشت قفس. میگه فایتشو اگر بریم با خود استوان بونار بریم ببینین، استیون بونار خدا بیامرز، میره اینجوری پشت قفس وای میسه، بعد اینجوری کمرشو پشت قفس نگه میداره، میگه بیا منو بزن. بعد این قشنگ جلوش ایستاده بود، هی میزد، این هی اینجوری جا خالی میداد. بعد وای عجب نوکوتی کرد اونو، خیلی دیدنی بود. اینم هست. ولی خب حالا بچه‌ها آدمای زیادی هستن، فقط بخوایم 2 نفر رو بگیم. جان جونز با حساب کردن دوپینگ، بدون دوپینگ جورج سن پیر. اگر یکی بگه جان جونز دوپینگ کرد قبول نیست، جورج سن پیر به نظر من، نظر شخصی منه. و یکی که خیلی فراموش میکنن کیه؟ فیدور ایمیلیاننکو، یکی که MMA رو شاید به خیلی معرفی کرد زمانی که کیوان تموم شده بود، یعنی تموم که نشده بود هنوز کامل، ولی وارد یه دوره دیگه ای شده بودیم، چون که اوایل اصلا MMA معروف نبود، مسابقات کیوان بود. بعد یویی پراید اومد، خب، و خیلی شاید حتی بعضی از اون ستاره‌های کیوان هم حتی وارد چیز شدن، وارد پراید. ولی یکی از اون بزرگترین ستاره‌هایی که اونجا معروف شد و خودشو به دنیای MMA معرفی کرد و کلا MMA رو به خیلی معرفی کرد، فیدور ایمیلیاننکو بود. یه سنگین وزنی بود که اگر مثلا شاید رژیم میگرفت و اینا، شاید حتی میتونست پایین‌تر هم مبارزه کنه. خیلی گنده نبود ولی گنده تر از خودشو میزد، نوکوت میکرد، سابمیت میکرد، همه چیزش تقریبا خوب بود توی اون دوره. یعنی که از اون فایترهاییه که اگر فیدور تو اوج اون موقع رو بیاریم بذاریم الان توی UFC، خیلی ها رو میزد. الان MMA پیشرفت کرده، سبکای قدیمی دیگه نمیتونن بیان سبکای جدیدو بزنن. متوجه چی میگم؟ شاید خیلی از اون فایترهای 10 سال پیش رو بخوام بیاریم بذاریم الان توی این کلاسه وزنی که الان داریم، الان دیگه نمیتونن بیان فایترهای الانو بزنن. 20 سال پیش کسی نمیدونه جوجیتسو چیه، بعد مثلا یکی میاد با جوجیتسو همه رو میزد. الان همه چی بلدن، هم کشتیشون خوبه، هم جوجیتسوشون خوبه، هم مویتایشون خوبه، بوکسشون خوبه، کشتیشون خوبه، همه چیزشون خوبه. الان خیلی از فایترهای اینجوری داریم. ولی فیدور همون تو اون دوره خودش یه اعجوبه‌ای بود واسه خودش. حالا باخت و اینا هم داره، ولی یه دوره بود که یعنی میگم نزدیک 11 سال نباخته بود، نزدیک 23 تا اینا. الان درست یادم نیست اون رکوردش، بالای 20 تا برد پشت سر هم داشت. و یه چیزی بود واسه خودش. و اگر مثلا تو اون اوج خدافظی میکرد که یه اسطوره میمود. الان ببینین، چون که این تو 40 سالگی بالای 40 هم رفت، هنوز داشت مبارزه میکرد تو بلاتور و اینا، خیلیا مثلا اینجوری با خودشون شاید فیدور رو مثلا مثل یکی از این گوتا نشناسن، ولی چون که الان UFC از همه مشهورتر و اینا، بعد بگیم جان جونز احتمال داره چند سال دیگه یکی دیگه بیاد بگیم رکورد جان جونز هم میزنه. البته دارم میگم اگر فقط بخوایم به کارنامه نگاه کنیم، بستگی داره، امکان داره یکی دیگه بیاد که اصلا خیلی یه اعجوبه‌ای باشه واسه خودش، یه بروزلی باشه واسه خودش. خب این چیزا هم هست. حالا مثلا حبیب زود رفت، میدونین، شاید میتونست بمونه بره چمپ بشه، ولترویت مبارزه کنه،
شاید میتونست خیلی چیزای دیگر رو ببره، آقا گذشت و رفت. حالا دمش گرم، اومد همه کاراش انجام تو اوج خدافظی کرد. ولی وقتی که داریم در مورد بهترین فایتر تاریخ صحبت میکنیم و دستاوردهایی که همه داشتن، من دستاوردهای خیلی رو بیشتر از حبیب میدونم. حالا فایتر مورد علاقه یه حرف دیگه است. اوه نه، طرفدار حبیب میگم آقا حبیب یه راندو نباخت، حتی حالا به کانر بکنم یه راندو باخت، ولی اینجا ما فایتر مورد علاقه الان صحبت نکنیم، بهترین فایتر تاریخ صحبت کردیم. یعنی اینم یکی از اونها هست که در موردش میشه صحبت کرد. دیگه همه چیزو گفتم. حالا شما میخواین گفتم دیگه. به نظر من بزن الان یه چیزی، الان به نتیجه رسیدم. اینجوری ببین بچه‌ها، اینجوری نمیشه. مثلا بخوایم بیایم دیمیتری جانسون مثلا با بقیه مقایسه کنیم. اینو فراموش کردم بگم، هر کلاس وزنی به نظر من باید گوت خودشو داشته باشه. یعنی باید بگیم جان جونز بهترین نیمه سنگین وزن تاریخ بود، یا فیدور امیلیاننکو که الان عکسشو دیگه برداشتم بهترین سنگین وزن تاریخ بود. برای من فرقی نمیکنه استیپ میوچی چند تا دفاع کرد یا چی. به نظر من بهترین سنگین وزن تاریخ ردخور نداره، فیدور امیلیاننکو بود. بهترین لایت هیوی ویت تاریخ جان جونز. بهترین میان وزن تاریخ اندرسون سیلوا. بهترین ولترویت تاریخ جورج سن پیر. بهترین سبک وزن تاریخ اگر اسلام مخاچف بزنه ساروکیانو، اسلام مخاچف. تا قبل از اون، حالا چون که حبیب بدون شکسته میگیم حبیب، در حالی که نظر شخصی من اگر ساروکیانو بزنه مخاچف رد میکنه. بهترین فدرویت تاریخ یا پروزن تاریخ، اون خیلی سخته. میتونه بشه توپوریا، ولی خب توپوریا دیگه مبارزه نمیکنه، چون توپوریا اومده دو تا از بهترین پروزنای تاریخ رو زده، هالووی و ولکانوفسکی رو زده. ولی خب الان میگه دیگه نمیخوام دفاع کنم. یعنی میفهمی چی میگم؟ به خاطر همین اون یکم سخته. شاید بعضیا بگن کانر که به نظر من نه، بهترین پروزن تاریخ نمیشه. یا ولکانوفسکی یا ژوزه آلدو. بهترین خروس وزن تاریخ اگر مهراب بیاد عمر رو بزنه میتونه تبدیل بشه به یکی از اون بهترینا. به نظر من دامینیک کروز و اینا من خوشم نمیومد. شخصا اینجوری یه زمانی تی جی دیلاشا اگر مصدوم نمیشد. به هر حال بهترین فلای ویت تاریخ اصلا شکی توش نیست، دیمیتری جانسون. تو دخترها هم که بهتریناشون تو تاریخشون بخوام بگیم، یکی راندا راوزی واقعا تاریخ سازی کرد. راندا راوزی باید بگیم، آماندا نونز رو باید بگیم، شفچنکو، روزنامه‌نویس خواستم بگم ولی من دوست دارم بگم یانا یانجیچک. اینا کسایی بودن که بیشترین کارو کردن واسه MMA زنا. اینجا این یانا یانجیچکه. یانا یانجیچک تاریخ چیز کرده. چین longest average fight time بیشتر از همه توی رینگ بوده، 18 ساعت و 37 دقیقه. یا امام زمان خیلی زیاد. دخترها کجا من اینجا بیام نشونشون بدم؟ آقا بی خیال، همشون رو که شما میشناسین دیگه. اون یانا یانجیچک رو نشون دادم، راندا راوزی که همه میشناسن و آماندا نونز هم که چه بگم همه میشناسنش دیگه. حالا دیگه آقا بریم سوال بعدی. آقای مهدی شریفی، من اینا رو ببندم اول، اینجا اینقدر صفحه واس کردم مثلا گیج شدم واقعا. آقای مهدی شریفی پرسیده که مزک داشت تا حالا شده یک قهرمان موقت از کمربندش دفاع کنه مثل تام اسپینال؟ من که توی این هفته 8 سال اخیر همچین چیزی ندیده بودم. خیلی عشقی، دمت گرم.
آقای مهدی شریفی. آقا من اینجوری که تحقیق کردم، چون که خودش حقیقت یادم نبود، رنان باراو چند بار از کمربند موقتش دفاع کرد. زمانی بود که دومینیک کروز زانوش آسیب دیده بود و چند سال نمیتونست مبارزه کنه. بعد این رنان باراو موقت شد. بعد وقتی که دیدن دومینیک کروز خیلی بهبود پیدا کردنش داره طول میده، گفتم آخه تو دیگه قهرمان اصلی. بعدش هم در نهایت اومد به تی جی دیلاشا باخت. دیگه بعد از اون باختم به درد تونی فرگوسون دوچار شد که یعنی نزدیک 6 7 تا باخت پشت سر هم اصلا دیگه بد افت کردی و اصلا انگار اعتماد به نفسش مرد. ولی حالا بعد از اون تاماس پینال که اومد از کمربند قهرمانیش دفاع کرده، کمربند موقتش دفاع کرده و جان جونز اینو به بازی گرفته دیگه. آره الان میگن قراره بیاد با جان جونز مبارزه کنه، ولی دینا وایت اومده گفته من خوشبینم. باش حالا ببینیم. من تا نبینم باورم نمیشه. گفتم بهتون شاید بیاد مبارزه کنه با تاماس پینال، ولی اینقدر صبر میکنه و با تاماس پینال بازی میکنه، دوست داره تاماس پینال بره یه مبارزه دیگه انجام بده. شاید باخت، بعد اون موقع خود دیگه اون موقع میگه خب حالا که باختی دیگه تو دیگه قهرمان نیست، من میرم با الکس پریرا مبارزه میکنم. جان جونز آدم خیلی هفت خطیه. درسته که گفتم گوته، ولی الان دیگه داره خیلی هفت خط بازی را میندازه. داش یا بیا دفاع کن یا برو. ولی ببین جان جونز میدونه دیگه اگر باخت مردم میان سرویسش میکنن، میگن تو دیگه گوت نیستی. به خاطر همینه داره با سیاست کاراشو پیش میبره، همینجوری که تیم حبیبینا دارن با سیاست کاراشونو پیش میبرن. یعنی شما خیال میکنن الکی کسی بدون شکست نیست، با سیاست کامل کاراشونو پیش میبرن. فایتو کی انتخاب، کی قبول کنن، کی بیان، کی نرن. این چیز با سیاست، با برنامه، با مغز کار میکنن. الکوکویی بازی رو نمیندازن، تونی فرگوسون بازی رو نمیندازن. البته من شاید کم انتقاد باشه، ولی خب همزمان عاقلانه هم هست. بنی لاریوش الان نگاه کنین، رنگ 3 بود یا باخت. اینقدر جان برکف بازی راه انداختن که باختن. تونی باخت، بعد باخت، چند ولان شده 8 تا باخت پشت سرم. الان بنی لاریوش هم اول با گمرات مبارزه کرد، برد. بعد دوباره برگشت رفت با اولیویرا مبارزه کرد که متاسفانه باخت. بعدش اومد سری برگشت دوباره به ساروکیان، به اونم باخت. حالا امیدواریم که یه شنبه ببره. اینم از این آقا. رنان باراو جواب سوال شما. سوال بعدی آقای محمد چیتی، محمد رضا چیتی. ایشون خیلی سوال پرسیدن. من یعنی دارم اینجا سوال میپرسم. آقای محمد رضا چیتی 9 تا سوال پرسیده از من. به خاطر همین، به خاطر اینکه بخوام بیام به سوالای دیگه برسم، مجبورم که خیلی سریع سوال شما جواب بدم. به هر حال سلام عزیزک. اول از همه باید بگم دمت گرم بابت ویدیوهات، واقعا ازت ممنونم، مرسی. دل من یکی به ویدیوهای تو خوشه. مرسی داداش، مرسی از لطفت. چند تا سوال داشتم. 1. آینده فایترهای زیر رو چجوری پیش بینی میکنی؟ مخاچف، همزاد، تاماس پینال، پریرا، رحمانوف، کانر. مخاچف آیندهشو تو ویدیو قبلی من پیش بینی کردم، فایتشو با ساروکیان من گفتم پیش بینی کردم که میاد میبره. بعد از اونم در مورد آیندهش صحبت میکنم بعد از فایتا. همزاد آیندهش به احتمال زیاد با برنده فایت دریکس دوپلسی و شان استریکلند. تاماس پینال همین الان در موردش صحبت کردم. تاماس پینال جان جونز دوست داره بره با یکی دیگه مبارزه کنه، ولی باید حریف بعدیش جان جونز باشه. این بستگی داره به بازیایی که الان دارن در میارن. جان جونز و یو اف سی. حریف بعدیش باید جان جونز باشه. پریرا حریف بعدیش به احتمال زیاد ماگومدان کالایو. رحمانوف که حریف بعدیش با بلال. کانر هم که حریف بعدیش مواد مخدر و
مشروبات الکلی، باید با اونا بیاد دست و پنجه نرم کنه. هر وقت اونا رو شکست داد بعدم میتونه بیاد برگرده و بیاد در مورد MMA یا بوکس یا هر چیز دیگه بیاد صحبت کنه، چون که تا زمانی که مغزش گلالوده، وقتی داره این چیزا رو استفاده میکنه مغزش صاف نیست، درست نمیتونه تشخیص بده چی درسته چی اشتباهه. یه روز داره میاد میگه من میرم با جیک پال مبارزه میکنم، یه روز میگه من با لوگان پال. بهتون چی گفتم همه کشکه. به همون سرعت خوابید همه این شایعات. عمرن بابا برو با مسخره بازی مگه. آره این آینده اینا. دو، اگه بخوای یه فایتر رو در تمام ادوار از UFC که یادت انتخاب کنی به عنوان کسی که خیلی کارش درسته و دوستش داری کیه؟ من الان اینجا عکس دنیل کورمیر رو گذاشتم. دنیل کورمیر رو خیلی دوست داشتم. من همشون خیلی خوشم میومده. رابی لولر، دنیل کورمیر، ویسنت لوکه. البته ویسنت لوکه هیچ زمانی قهرمان نشد ولی خیلی فایتای دیدنی داشت. خیلی اصلا فایتای دیدنی دارن آدم لذت میبره. همشون، بی جی پن، نیک دیاز، چاک لیدل، تیتو اورتیز. من همه این چهره ها خوشم میومد. تازه اون موقع اینستاگرام نبود که اینا مثلا یه چیزی ازشون ببینید بدت بیاد یا یه چیز دیگه. تیتو اورتیز که خیلی پررو بود و اینا کارای عجیب غریب زیاد انجام میداد. به هر حال من از همه خیلی از اینا خوشم میومد. دنیل کورمیر رو خیلی دوست داشتم چون که خیلی فایت سختی بود واسه یه حریفاش. یعنی هیچ کی فایت راحتی نداشت مقابل دنیل کورمیر. بعد وارد شده بود، قد و قوارش یه مقدار از بقیه کوچیک‌تر بود. بعد چون که به خاطر دوستش کین ولاسکز نمیرفت تو کلاس وزنی سنگین وزن، اگر دنیل کورمیر اونجا به خاطر کین ولاسکز میرفت سنگین وزن، همه رو لتوپار میکرد تو سنگین وزن. دنیل کورمیر همیشه مشکل وزنی داشته. میبینی چقدر چاق الان، جونش به لبش میرسید تا برسه سر وزن 93 کیلو که کین ولاسکز یه امیدی داشته باشه واسه بازگشت، حتی با وجود اینکه دیگه خیلی کین ولاسکز رو به عنوان یه مدعی قهرمانی نمیدیدن. حتی وقتی که دیگه کین ولاسکز کمربندش رو باخته بود به فابریسیو وردوم، رفته بود بیرون، این بازم تو لایت هیوی ویت مبارزه میکرد تا زمانی که از رفیقش اجازه گرفت. کین اجازه دارم بیام هیوی ویت الان؟ ببخشید آقا من دیگه نمیتونم جلو وزن خودم رو بگیرم. کین گفت بیا بالا. اومد بالا، سری رفت استیپ میوچیشو زد، کم شد. خیلی خوشم میاد از دنیل کورمیر. ولی خب همونجوری که گفتم فایترهای دیگه ای هم بودن، از خیلی ها لذت بردم. حتی از تونی فرگوسون، حبیب، کانر، نیت دیاز، ادی آلوارز، داستین پوریه، جاستین گیچی. اینا یه نسلی بودن که واقعا من باهاشون لذت بردم. فایتای خیلی جذاب و دیدنی. آدم نمیتونه با اینا از این چیزا، کسی که طرفدار ورزش MMA از همه این چیزا خوشش میاد. ولی کسایی که طرفدار MMA نیستن و به خاطر چیزای دیگه طرفدار ورزش MMA میشن، اونا که من باهاشون یه مقدار مشکل دارم. خب مثلا الان یه عده هستن فقط چون که میدونم الان بعدا میخواستم در مورد چیزای دیگه هم صحبت کنم، چیزای دیگه میاد. یه عده هستن اینجا خودتون هم میدونین کیا هستین، فقط طرفدار فایترهای مسلمونن. یعنی مثلا یکی مسلمون باشه ولی شاید اخلاقا آدم درستی نباشه، اینا واسه شون فرقی نمیکنه چون مسلمونا آقا طرفدار اینیم. واسه من فرقی نمیکنه که مسلمونه کی کافره کی چیه، جان جونزه یا هر کسی دیگه، کانر یا هر کسی. من سعی میکنم از MMA لذت ببرم. همیشه اینجوری بوده واسه من. به هر حال از خیلی‌ها، همشون همونجوری که گفتم از خیلیاشون لذت بردم. سوال بعدی 3، آیا هیچ وقت خودت نخواستی که شروع کنی به صورت جدی MMA کار کنی؟ نه داداش، نه. من الانم یه سنی از من گذشته، الان دیگه نمیرسم. اگرم بخوام یه زمانی برم تمرین کنم، شاید حالا BJJ دوست دارم،
بوکس یکم رفتم، ولی خب حالا شاید دوباره یه روزی برم، خدا رو شهیدی، ولی الان دیگه نه، الان اصلا. یه زمانی نه، من بچگی خیلی بیشتر فوتبال دوست داشتم حقیقت، یعنی خیلی بازی میکردم فوتبال، اینجوری نبود که یعنی فقط بشینم صحبت کنم خیلی بازی میکردم. اتفاقا یکی از بچه‌هام بعداً پرسید خودت چی تمرین می‌کنی، بعداً بذارین اونجا در موردش صحبت کنم. 4 به نظرت کیا میتونن در آینده یو اف سی چمپ بشن؟ در حال حاضر اسلام مخاچب میتونه چمپ بشه، حمزت اگر سری بیاد قهرمان بشه میتونه چمپ بشه، دوپلسی شاید بتونه بیاد چمپ بشه، خیلی‌ها میتونن بیان چمپ بشن. حتی اگر عمر اگر بیاد مهرابو بزنه، شاید در آینده اگر بخواد ریسک کنه یک کلاس وزنی بره بالا، که واسه من سخت اونو ببینم، چون که داغستانی‌ها معمولا دوست دارن، میگم داغستانی‌ها، تیم حبیب اینا کمتر ریسک میکنن. اسلام مخاچب فرق میکنه، حبیب و پسر عموهاش فرق میکنن با بقیه‌شون، این سه تا که گفتم اینا کمتر ریسک میکنن. تو اسلام مخاچب یه دفعه باخته واسش فرقی نمیکنه اصلا، شخصیتاً یه آدمیه که دوست داره یه میراثی از خودش باقی بذاره. اسلام مخاچب دوست داره بره چمپ بشه. حبیب این ریسکو نمیکرد، پسر عموهاش هم فکر نمیکنن همچین ریسکی کنن در آینده، چون که اینا میخوان با رکورد بدون شکست خدافظی کنن. اینا برنامه‌شون اینه. اگر نمیدونستی الان اینجا مزدک داره بهتون میگه، ریسک کم میکنن. خود فایت ریسکه، قبول، ولی واسه چمپ شدن، یک کلاس وزنی رفتن، بالا رفتن و با یه فایتری که یه مقدار از لحاظ جثه از خودشون بزرگتره، حالا شاید هم بزرگتر نباشه، بعضی هستن مثلا کوبی کاوینگتون، الان اسلام مخاچب رو نگاه کنیم بزنین کنار بلال، یا خود حبیب کنار بلال، هم قد و قواره همونن. بلال میگفت آقا اینا به من میگه، حبیب به من میگه بابا برو پایین برو پایین سواگا. بلال میگه بابا بی خیال. منظورم اینه که حبیب و 2 تا پسرعموهاش اینا برنامه‌شون اینه، میخوان بدون شکست خدافظی کنن، که بعد مثلا بگن آقا خانواده نورماگومدو بدون شکست خدافظی کردیم، بدون شکست اومدیم و خدافظی کردیم، که اگر این کارو بکنن کار خیلی بزرگی هم هست. ولی در مورد چمپ شدن الان دارم صحبت میکنم، نمیتونم ببینم اونا شاید این کار انجام، شاید هم بدن، خدا میده، ولی من 98% میگم نه. پانتوژا بدن نمیاد بره بالا، خیلی‌ها میتونن چمپ بشن، بس که داره خودشون بخوان یا نه. ولی کی سریع‌تر از همه میتونه این کار رو انجام بده؟ یا مخاچف، شاید هم پریرا مثلا بیاد آنکالایو رو بزنه، مثلا بعداً بره با اسپینال مبارزه کنه. نمیگم اسپینال میتونه بیاد بزنه، ولی من احتمال میدم شاید مخاچف سریعتر از همه. البته باید بیاد سوروکیان رو بزنه. 5. از کدوم فایتر در حال حاضر واقعا متنفری و حالتو به هم میزنه؟ از هیچکی حالم به هم نمیخوره، متنفرم نیستم، خدا شاهده، از هیچکی متنفر نیستم. 5. من وقت چی میگن، وقت ندارم بیام از کسی نفرت داشته باشم که. داداش خیلی سوال پرسیدی ها، یه ویدیو باید فقط در مورد سوالای شما درست میکردم. 6. وضعیت UFC در دوران ترامپ به نظرت باحالتر میشه؟ باحالتر که فکر نمی‌کنم بشه، ولی اگر مثلا یه جای گیر کنن شاید مثلا بتونه کمکشون کنه، مثلا یه جاهایی مثلا مشکلات دادگاهی مثلا سرشون بیاد، خب مثلا یکی بیاد UFC رو به دادگاه بکشونه سر مثلا چیزای همین. جدیدن یه مشکل حقوقی واسه شون پیش اومده بود. به هر حال باحالتر که نمیشه، یعنی مثلا ترامپ چیکار کنه ترامپ کاری نداره با اونا. ولی ترامپ یه دفعه واسه درنتیل ویزا درست کرد قبل از فایتش با کلوین گستلوم. اون موقع درنتیل کانتندر بود، شاید همچین کاریو بعداً واسه حمزه چیمایف انجام بده، ولی اگر این کار انجام بده خیلی تابلوه به نظر من، شاید یه مقدار زیر سوال بره ترامپ. 7. در مورد برنامه ریزی دینا وایت برای برگزاری مسابقه بوکس نظرت چیه؟ چند تا بوکسور میخواد بیاره توی زوفا یا همون کمپانی خودشون. خب
اینجوری نیست که مثلا بخواد مسابقات بوکس رو یعنی تا حدودی توش چیز هست، یعنی دخیل هست، میخواد با عربستانیا و ترکیه الچخ یه کارایی انجام بده، ولی امیدوارم که همچین چیزی انجام نشه، چون که اگر بیان این کار رو انجام بدن دیگه شاید بوکس جذابیت خودش رو یه مقدار از دست بده. البته دارن این کار رو انجام میدن. عربستانی‌ها با پول یه کاری کردن که همه رو دارن راضی میکنن. قبلا اینجوری نبود. به نظر من خیلی از اون جذابیت‌های بوکس اینه که خود بوکسورها خیلی قدرت دستشونه و اون پلیتیکیه که داره توی بوکس انجام میشه. اگر UFC بخواد بیاد دینا وایت و ترکی الچخ بخوام بیا همه چی تو دست بگیرن، دیگه قدرت از دست فایترها خارج میشه، میره تو دست اونا. خب شما بستگی داره چی رو دوست داشته باشین، دوست دارین قدرت بره دست فایترها یا بره دست اونا؟ به هر حال نمیدونم، الان که فقط یه بوکسور داره، احتمالاً شاید کسای دیگه رو داشته باشه، ولی دارن استعدادا رو فقط میگیرن که یعنی کنترل داشته باشن روشون. از همین الان قراردادهای وحشتناک باشون عقد کنن که پس فردا دم در نیارن این فایترها. مثلا اگه پول بیشتری خواستن، قرارداد اینجوری بود. به هر حال اینم از این. به نظرت بالاترین اتفاقی که میتونه برای یک فایتری امسال رخ بده چیه و برای کدوم فایتره؟ باحالترین منظورت متوجه نمیشم. باحالترین میتونه واسه خیلی اتفاق بیفته. همین الان پاتریسیو پیتبول از UFC جدا شده. معذرت میخوام. همین الان پاتریسیو پیتبول از بلاتور جدا شده، یا بهتر بگم PFL، چون که بلاتور دیگه تموم شد و الان دیگه آخرین ایونتی که قرار برگزار بشه همین پسرعموی حبیب توش مبارزه داره، عثمان نورماگومدوف با پول، اسمش چی بود خدا، همین پسر ایرلندیه، توف تو شانس، یادم رفت اسمش چی بود. فرقی نمیکنه آقا، اون آخرین چیزشونه. حتی اونم امکان داره PFL بیان بنویسن روش، ولی دیگه اسمی به اسم بلاتور وجود نداره. خیلی از PFL خیلی ها رو بدبخت کرده بود از این فایتر رو، بهشون فایت نمیداد. الان در نهایت دیگه اومدن گفتن که چون که همونجوری که میدونید PFL بلاتور رو خریده بود، الان دیگه بلاتور تموم شد دیگه آقا، با خاک یکسان شد و PFL بعضیا رو داره قرارداداشون رو فسخ میکنه چون پولشون رو نداره بده. یکی مثل پاتریسیو پیتبول من تو ویدیو قبلی پیش بینی کرده بودم خیلی چیزا رو. پاتریسیو پیتبول میتونه بیاد وارد UFC بشه، راه مایکل چندلر رو طی کنه، بعد از یه فایت مثلا بیاد بزنه. همین الانم هم اتفاقا دیدم الکساندر ولکانوفسکی رو چالش کرده، بیاد ولکانوفسکی رو مثلا بزنه ناکوت کنه، بهش تایتل شات بده مثلا با توپوریا. این میتونه خیلی اتفاق باحالی باشه واسه پاتریسیو پیتبول. همینطور مثلا یکی مثل محمد مکایف، همونجوری که تو اون ویدیویی که اومدم سال 2025 رو پیش بینی کردم، میتونه بیاد وارد UFC بشه، اون بیاد قهرمان بشه. اونم یه چیز خیلی باحالیه که میتونه اتفاق بیفته واسه محمد مکایف. اسلام مخاچف میتونه بیاد چمپ بشه، اونم خیلی اتفاق باحالیه میتونه بیفته واسه مخاچف. بستگی داره شما اون باحالی رو تو چی میبینید. عمر میتونه بیاد قهرمان بشه، اونم مثلا واسه اون باحاله. به هر حال 9 به نظرت کیا کم کم بازنشسته خواهند شد؟ داستین پوری هم که یه دقیقه میخواد بیاد بازنشسته بشه بره، حالا اونو کاری ندارم، اون الان بین بازنشستگی و فایت کانر رو شاید دیگه نبینیم هرگز. میگه میخوام بیام و اینا، ولی شاید هرگز دیگه کانر رو نبینیم. شاید جان جونز هم دیگه نبینیم. میدونم میگه میخوام بیام مبارزه کنم، ولی خب جان جونز هم یه فایت دیگه. جان جونز هم خدا رو میخواد هم خرما، کمربند رو میخواد نگه داره، نمیخواد دفاع کنه مقابل کانتندر. آره جان جونز. حالا میگیم نه، من اینجا چند تا اسم نوشته بودم که فراموش نکنم. متاسفانه اگر بنیل لوریوش ببازه میتونم ببینم، شاید بنیل یه 2 فایت دیگه، البته امیدوارم اینجوری نباشه، بیاد و مویکانو رو بزنه.
آدسانیا یکیه که نزدیک به بازنشستگی استیون تامسون، دریک لوئیز، حتی نمیدونم، حالا نمیخوام اسمای دیگه رو بگم، همین رو فعلا گفتم. دمت گرم، دم خودت گرم. آقا بریم سوال بعدی. آقای نوید درک: مستر جان، واضح، سوال واضح، تا حالا خودت ورزش رزمی انجام دادی؟ اگر آره تا چه اندازه؟ راستش من نزدیک 4 سال کشتی تمرین کردم. کشتی آزاد، ببخشید کشتی فرنگی. ولی من همیشه عاشق فوتبال بودم، یعنی از بچگی من اتفاقا شروع کردم کشتی من بد نبود خداییش. از تو ایران شروع کردم و کشتی من بد نبود خدایی، ولی من عاشق فوتبال بودم دیگه بچگی. ولی یک روز از فوتبال زده شدم، یعنی دیگه اصلا گفتم، یعنی همزمانم ام ام ای و اینا رو نگاه می‌کردم ولی یک روز یه حادثه خیلی قشنگی رخ داد. بارسلونا و چلسی با هم دیگه توی نمیدونم نیمه نهایی چمپیونز لیگ با هم بازی داشتن. آقا مسی یه پنالتی آخر بازی گیر مسی اومد و بارسلونا، اگر مسی گلو میزد بارسلونا رفته بود فینال فکر میکنم، یا رفته بود دور بعدی. حالا چلسی، ببین من چند تا رفیق بوسنی و یوگسلاوی داشتم، چند تا رفیق بوسنی داشتم، یه 3 تا بچهای بوسنی بودن، توی تیم فوتبال بازی میکردیم. بعد اینو خیلی بازیاشون خوب بود، یعنی واقعا بوسنیا خیلی بازیشون خوبه بچا. تو فوتبال رو دارم میگم، حالا ببین رزمی رفتن تو فوتبال، دارم میگم چرا طرفدار بیشتر دیگه رفتن طرف ام ام ای. آقا این بوسنیا عاشق چلسی بودن، همه داشتیم با هم دیگه نگاه میکردیم، کلکل داشتیم. بعد من و یک بچه‌ها طرفدار بارسلون بودیم، اونا همه طرفدار چلسی بودن، چون که ایوانوویچ و چند تا بوسنی و یوگسلاو داشت چلسی اون موقع که مورینیو چیز بود فکر میکنم، درست یادم باشه. به هر حال آقا مسی اومد پنالتی رو میس کرد، بعد بارسلونا اوت شد، بعد آقا اینا ما رو مسخره میکردن. آقا حالا ما اعصابمون خراب، ولی من نگاه مسی کردم، مسی داشت میرفت بیرون اینجوری، اصلا معذرت میخوام به پشمش نبود که ما طرفدارا چه حسی داریم کی چیه. من اونجا فهمیدم که آقا اینا اصلا نه پول ما رو میدن، نه کمکی به ما میکنن، هیچی. از اون خدا شاهد، از اون روز به بعد نه بارسلون، نه رئال، نه چلسی، من از هیچکی اونجوری خوشم نمیاد. البته ببین من طرفدار میلان هم هستم یعنی من میلان رو همیشه دوست داشتم، ولی الان واسه من هیچ فرقی نمیکنه. من دوستم از یه چیز اصلا نمیشم فوتبال نگاه کنم دیگه، فقط مثلا جام جهانی یه چیز باحالی باشه، فینالی باشه، نیمه نهایی باشه. بعضی وقتا چلسی و بارسلونا و رئال مثلا فقط گلا رو دیدم. الان مثلا بدم نمیاد یکم دارم فوتبال ایران هم یکم دنبال میکنم ببینم چه خبره، عجب خرطو خریان تو ایران. بعد همون موقع بلاتور یه تایتل فایت داشتن، یکی مصدوم شد. بعد الان یادم نیست اسم اون پسر چی بود، الان فراموش کردم. بعد آقا نمیدونستن کیو بیارن، رفتن یه ام ام ای کار دیگه رو آوردن که در اصل نجار بود. یارو داشت نجاری میکرد، گگودار همینجوری میرفت تمرین میکرد و اینا. نجاره رو اومدن بهش تایتل شات دادن. دارم حرف مثلا 10 سال پیش من دارم میزنم، خب شاید بیشتر. بعد من داشتم با خودم میگفتم نگاه کن تو رو خدا، ام ام ای الان که دیگه اینجوری نیستم، ولی اون موقع اینجوری بود. ام ام ای امکان داشت یکی اونقدر معروف نباشه، پول اونجوری هم در نیاره، یک شبه معروف بشه. و کلن ام ام ای کارا خاکی ترن تا فوتبالیستا. و به خاطر همون من دیگه از همون روز که مسی زد تو حالم هیچ وقتم خوشم نمیومد، یعنی از اون تیمی که حالا اون گواردیولا درست کرده بود و اینا. به هر حال آقا نمیخوام وارد چیز فوتبال بشم و اینا.
دیگه خودش اونقدر برام مهم نبوده، هر اتفاقی میخواد بیفته. من نگاه میکنم ببینم کی مثلا مربی از مثلا بعضیا خوشم، مثلا الان آنخلوتی، چجوری آدم میتونه از اون آنخلوتی بدش بیاد؟ یا مثلا این موسیمانه که اومده تو استقلال داره به جوونا بازی میده، کی میتونه از این کار بدش بیاد؟ یا مثلا از کریم باقری کی میتونه بدش بیاد؟ آدم دلش میخواد بعضی وقتا بعضیا موفق بشن، میدونین؟ یا گل محمدی رفته فولاد، کی بدش میاد مثلا اون موفق بشه؟ از طرف دیگه جواد نکونام کاری کرده بود یعنی آدم نفرت پیدا کنه از فوتبال. منظورم اینه که من بیشتر دوستم اخبار رو دنبال کنم، حواشی مثلا چه اتفاقایی میفته و اینا. به هر حال آقا خودم کشتی فرنگی انجام دادم و از اینکه داشتم چند سالی تمرین میکردم، ولی خب بیشتر همیشه بعد از تمرین کشتی میرفتم فوتبال بازی میکردم، یعنی اینجوری دوست دارم، تو تیم بازی میکردم و اینا و اونو بیشتر دوست داشتم. ولی دوست دارم مثلا بعدا برم بی جی جی تمرین کنم، شاید برم بوکس، شده مثلا کیک بوکس مثلا یکم برم امتحان کنم و اینا چند دفعه، ولی زیاد نرفتم، ولی دوست دارم برم اگر وقت کنم بعدن. سوال بعدی آقای امرالله تلاش. امرالاش تلاش. سلام داشت، میشه درباره حریف نصرت حرف بزنی؟ چه رقم فایتر است؟ بعد چند نفر از نصرت از من پرسیده بودن ها. حتی آقای محمد رحیم ازبک. سلام، از فایت نصرت حق‌پرست برامان خبر بده. به هر حال من گفتم اینجا در مورد بچهای افغان صحبت کنم، یکیش نصرت حق‌پرسته، بعد گفتم در مورد جاوید بشارت و اینا هم یه مقدار صحبت کنم چون اونا فایت گرفتن. ولی نصرت الان فایت گرفته مقابل استبان ریبوویچ هم که یکی از دیدنی ترین فایت های سال 2025 رو داشت مقابل زلهوبر. ریبوویچ فایتر نسبتا سختیه واسه نصرت، ولی از لحاظ مچاپ خوبه واسه نصرت، چون که یه فایتری که بیشتر دوست داره ایستاده مبارزه کنه و این سبکیه که نصرت دوست داره سر و پا مبارزه کنه. نصرت استرایکره و فایتر سرسختی هم هست، یعنی فایتشو ببینیم مثلا مقابل بابی گرین تا اون سر صورتش خونی، مقابل لندان کینیونز سر صورت خونی. نصرت فایتر سرسختیه، تسلیم نمیشه، سر و پا خیلی تا آخرین نفس میجنگه، خیلی سرسخته، استرایکر خوبیه. ولی جاهایی که مثلا من فکر میکردم شاید بتونه بیاد و ببره، اون استعدادی که من همیشه فکر میکردم بود به اون چیزی که من همیشه فکر میکردم تبدیل نشد. من فکر میکردم نصرت بیشتر از این پیشرفت کنه. نصرت یه زمانی با آرمان ساروکیان جزو استعدادای کانال ESPN بود، ولی الان نگاه کنید آرمان ساروکیان کجاست، نصرت کجاست؟ نصرت هنوز وارد تاپ 15 هم نشده و امیدوارم حالا فایت بعدیشو بیاد ببره مقابل ریبوویچ، چون که ریبوویچ سر مرز تاپ 15. نصرت الان 4 تا برد پشت سر هم داره، رو دور برد. ریبوویچ هم که همونجوری که می‌بینید 3 تا برد پشت سر هم داره. نصرت بیاد اینو بزنه بهش یه فایتر تاپ 15 میدن، اون موقع میتونه بیاد وارد رنکینگ‌های UFC بشه و من فکر نمی‌کنم تا حالا هیچ کدوم از بچهای افغان وارد تاپ 15 شده باشن. من تو پیشبینیایی که واسه سال 2025 میکردم اینو فراموش کردم بگم. من اونجا اومدم پیشبینی کردم که شاید یه ایرانی وارد UFC بشه، حالا واسه بچهای ایرانی، واسه بچهای افغان یادم رفت اینو بگم. یه پیشبینی اینجا میکنم، پیشبینی میکنم که یکی از بچهای افغان توی سال 2025 وارد تاپ 15 میشه. حالا یا نصرت
یا جاویده یا فریده، چون که سخت میتونم ببینم یکی دیگه مثلا وارد بشه، چون که این ستایی که اینجا اسم بردم از همه بچهای افغان بیشتر از همه فایت دارن الان توی UFC و موقعیت این هم دارن. فرید الان لب مرز تاپ 15، نصرت هم که اینو بزنه امکان داره بشه یه حریف تاپ 15 بدن. جاویدم که الان بعدم میرم واردش میشم، اونم یه حریفیه که سر مرز تاپ 15، یعنی به اونو بزنه میره وارد میشه. به هر حال استبان ریبوویچ فایتر سرسختیه. زلهوبر رو زده، فایت خیلی خوبی بود. اونم زلهوبر فایتر خوبیه. ترنس مکنی هم فایتر خطری میتونه باشه تو راند یک. کاموئلا کرک حالا اون خیلی خوب نباشه، ولی مثلا مقابل لویک رجبوف یا لایق رجبوف تاجیکستانی نزدیک بود لایق رو بزنه، یعنی اینجوری راند 3 داشت خطری میشد واسه لایق رجبوف. حالا اون فایت اولش توی اون تو کانتندر سیریز بود. به هر حال اینم تو باشگاه خوبی تمرین میکنه، توی باشگاه اسمش چی بود خدا؟ رد کلیف MMA. رد کلیف چیه میگم؟ رد کلیف شاید رد کلیف اسم یه فیلمیه، یه کلیفی توشه، همین باشگاه هارد ناکس 365 که الان اسمش عوض شده. به هر حال نصرت نمیدونم کجا، نصرت الان تو مراکش کجاست نمیدونم. اگر بخواد اونجا تمرین کنه و اینو، من شانس بیشتر آدم باید بده به ریبوویچ. فیوریت باید باشه، حریف بدی نیست، حریف خوب و سرسخته، اونم خیلی سرسخته. و فایتای نصرت میدونی چرا من یکم تو شک میافتم؟ فایت قبلش خوبه، اومد جرد گوردن رو زد، خیلی نزدیک بود، سپلیت بود. جرد گوردن هم خیلی خفن نیست. جیمی مولارکی اومد ناکوت کرد، خوب بود، اوکی دمت گرم، جیمی مولارکی خوب. لندن کینیونز بابا تو التیمیت فایتر هم آشغال بود، بعد الان وارد یو اف سی شد، یعنی سخت بود خیلی، البته سرسختی نشون داد مقابل نصرت، ولی من انتظار داشتم مثلا نصرت بعد بهتر میزدش، ولی خب حالا اشکالی نداره. بعضی وقتا آدم با بعضیا سخت فایتای سختی انجام میده. منظور این که نصرت یواش یواش سخت‌تر و سخت‌تر کرده حریفاشو، الان آخریش جرد گوردن بود، الان این سخت‌تره. ولی خب خوبیش اینه که سر و پا مبارزه میکنه، این واسه نصرت خوبه دیگه، فکر کشتی حریفش نیست. البته باید مواظب باشه، یه کشتی گرفت. نصرت همیشه با کشتیگیرا مشکل داشته اونجا. حالا اینجوری نه آقا نصرت الان کشتیش خوب شد، من یه اینجوری گفتم یکی بهش برخورده بود. دن هوکر با کشتی نصرت برد پایین. دن هوکر استرایکره. امیدوارم حالا نصرت بیاد، به خاطر بچهای افغان هم که شده، امیدوارم نصرت بیاد ببره. به هر حال همزبون اونه، آرزوی پیروزی. بریم. ولی همونجوری که گفتم، من بخوام واقعیت رو بخوام بگم، شانس بیشتر مثلا یکم میدم به ریبوویچ. همونجوری که من مثلا بنیلاریوش فایت داره با مویکانو، شک دارم خداییش بنیلاریوش بیاد ببره. من بخواد با دلم گفتم بنیلاریوش، وگرنه اونجا شانس بیشتر آدم واقعا باید بده به مویکانو. به هر حال آقا اینم از نصرت بود. یکی از بچه‌ها در مورد جاوید بشارت پرسیده بود، بذارید در مورد جاویدم بگم. شت یادم رفت بگم نصرت که فایت داره. فایتش حالا به زودی بعدم میاد. حالا فایت نصرت فکر کنم تو ماه مارچ باشه، اگر یعنی نزدیک 2 ماه دیگه. ولی فایت جاوید 1 ماه دیگه است. 1 ماه و چند روز دیگه توی سیاتل مقابل ریکی سیمون. این فایتر خوبیه. این حتی این مراب دوالیشویلی هم زده، ولی الان 3 تا باخت پشت سر هم داره. 3 تا باخت پشت سر هم داره. رو دور باخته، ولی خیلی فایتر سختی. الان من رفتم نگاه میکردم، اینجا نگفتن. من فکر میکنم تو سایت های شرط بندی دیدم جاوید بشارت فیوریت بود، در حالی که بچه خیلی فایت سختی داره جاوید. امیدوارم جاوید ببره، ولی دارم بهتون میگم ریکی سیمون قبلا تو رنکینگا بوده، یکی از این استعدادا بوده
یکی از این پدیده‌هایی که مثلا انتظار میرفت مثلا بیاد و مثلا بعدن کانتندر بشه. مراب دوالیشویلی رو زده، با حریفای خوبی مبارزه کرده. مثلا ببین به کیا باخته، به وینیسیوس اولیویرا، یکی از این پدیده‌های جدید. ماریو باوتیستا که اونم الان یک کانتندره، یا سانگیادونگ هم که کانتندره، یعنی مقابل حریفای تاپ باخته. جاوید مثلا فایت آخرش مقابل زهابی باخت. البته زهابی هم بد نیست، نمیخوام مثلا از ارزش‌های زهابی کم کنم. به هر حال دوتاییشون فایت آخرشون باخت بوده. فایت خیلی سختیه واسه جاوید، چون که این میتونه کشتی هم بگیره. یکم جوری تو پورتر هم هست، خیلی با تجربه است نسبت به حریفای قبلی جاوید. این خیلی با تجربه است، یعنی جاوید بیاد اینو بزنه خیلی کار خوبی کرده، خیلی فایت سختی آورده. اینجوری فقط دارم بهتون میگم. امیدوارم جاوید ببره واسه بچهای افغان. حالا همونجوری که گفتم امیدوارم که همزبونای ما هم موفق باشن. خب بذار ببینم کجا بودم و به کجا رسیدم. واسه ببینم چی گفته فرمانده نگه دور. آها، یکی از بچه آقای حسین شاه پرسیده سلام ازدک. سلام ازدک جان، سلام. امیدوارم سلامت و تندرست باشی. سوالم ازت اینه که دوران بازنشستگی فایترها چجوریه؟ بچه آدم حال میکنه اینو بخونه. این چقدر قشنگ و رند نوشته. من بعضی چیزا رو میخونم اصلا سردرد میگیرم. تو رو خدا بچه‌ها حداقل بذارین داخل چت جی پی تی یه چیز قشنگ روونش کنه. آیا مثل سوالم ازت اینه که دوران بازنشستگی فایترها چجوریه؟ آیا مثل کارمندها از سازمان یا بیمه مستمری و حقوق یا بیمه مستمری و حقوق ثابت دریافت میکنن؟ دارم با خودم میخندم. آقا من نمیدونم مستمری درست گفتم یا نه. بعد بچه‌ها راستی سوال خیلی خوبی هم پرسیده ایشون. مثلا با از همزد چه خبر و نصرت چجوری، ببخشید یعنی همه سوالا هیچ سوال بدی نیست، ولی این سوال ایشون واقعا یه سوالیه که بهش فکر کرده پرسیده. خب یعنی یه سوال یونیکه، سوالی نیست که مثل بقیه سوالا باشه. داشتم با خودم میخندم نمیفهم چی، یعنی بعضی چیزا رو درست اینجا مال حقوق فایترها رو من اینجا بعدا می‌خواستم نشون بدم. کجا بودم آقا؟ ایشون گفت که سوالم ازت اینه که دوران بازنشستگی فایترها چجوریه؟ آیا مثل کارمندها از سازمان یا بیمه مستمری و حقوق ثابت دریافت میکنن یا از پولی که تو دوران فعالیتشون در آوردن باید استفاده کنن؟ مرسی که برای هموطنات وقت میذاری. حسین هستم از تهران. چاکرم آقا، دمتون گرم. آقا شهراتون هم بنویسین حداقل آدم بفهمه از کجا چیز میکنید. دمتون گرم، حالا آدم میفهمه شما از کجا نگاه میکنین دیگه. خب حسین جان، نه فقط از اون پولاییه که جمع کردن یا همون سپرده هاشونه، نه سازمان بهشون پول میده. شاید داناوایت یه جایی مثلا دلش بسوزه یه کمک کمی کنه یا یه چیز اینجوری، وگرنه اینا چیزایی که خودشون جمع کردن، نه بیمه ای در کار نه چیزی. اون چند نفری که دیدین چند وقته یه پولی بهشون دادن داشتن واسه بیمه فایترها میجنگیدن، ولی بیمه در کاری نیست. عمرن یه جوری این چیزو درست کردن که سالها طول میکشه تا همچین اتفاقی بیفته. فکر نمی کنم هیچ زمانی بیمه بیاد وسط. نه مثل کارمندان نیست، همون پولو در میارن. بعد اینجوری هم نیست که همه فایترها پولدار باشن. فکر کنین مثلا یکی میاد مثلا واسه یه فایت $20,000 در میاره. حالا شما این $20,000 رو با پول ایران حساب نکنین. یکی مثلا با $20,000 میاد پادشاهی میکنه تا یه سال. اینا $20,000 اونجا باید مثلا با مخارج آمریکا شما حساب کنین. مثلا تو آمریکا مثلا یکی بخواد بیاد کرایه خونه بده $2,000، خرج غذا و نه بیمه و همه چیزا $2,000. میدونین
همه پولا رو مثلا بذارین کنار، بعد مثلا یکی امکان داره تو یه سال فقط یه فایت بگیره، بعد مثلا با اون یه فایت با اون $20,000 باید یه سال طی کنه. میفهمی چی میگم؟ یعنی راحت نیست. بعد پس اندازم کنه. فقط اون فایترهای تاپن که خیلی خوب میتونن پول در بیارن، یا اونایی که خیلی فعالیت میکنن. اونایی که مثلا میان معروف هم زیاد نیستن، سالی یه بار میان یه جای دیگه دارن پول میخورن. خب به قول آدسانیا که میگفت اون هم تیمی حبیبینا زبیرا توخوکوف، میگفت آقا اون قبل از دستکشی داشت غذا میخورد. میگفت شما باید بیاین جریمه‌های سنگین‌تر بذارین. آدسانیا میگفت آقا اینو اصلا براشون فرقی نمیکنه شما به 10% پولشون رو بگیرین یا مثلا بهشون چیز نکنین، نصف پولشون رو بگیرین. اینا دارن یه جور دیگه پول در میارن، اسلحه میفروشن، این ور اونور دارن کارهای دیگه میکنن. حالا نمیخوام فقط بگم اونجا گفتم توخوکوف، نمیخوام فقط بگم اونا، آدمای دیگه هستن. من میدونم MMA کارهایی هستن که خلافکارن آقا. یعنی جوری فکر نکن همه MMA کارا استغفر الله بچه پیغمبرن، همه از سختی و چیز میان. خیلی هاشون آدم‌ها خلافکاری شاید باشن. داستانای زیادی من شنیدم از داداشای آزاییدار، آدمای خلافکار هست توشون و خیلی‌ها که الان من اینجا نمیام بگم. به هر حال این از این. آقا نه، از این چیزا خبری نیست. حقوق بازنشستگی. بذار اول اینجا یه چیزی بگم در مورد PFL. یکی از بچه‌ها در مورد PFL پرسیده بود از من. آقای ندیم، آها کجا رفت دوباره؟ توف بر پول. آقای ندیم، مزدک داشت خیلی وقت سوال و جواب را نمیندازی برادر. الان دیگه انداختم، فکر کنم دیگه رکورد دارم میزنم. اوه 1 ساعت و 17 دقیقه. آقا من انگار دارم میخوام رکورد دفعه پیشو بزنم. 5 ماه پیش یه سوال رو 3 بار ازت پرسیدم برادر، جواب ندادی. ببخشید آقا، من بعضی وقتا نمیبینم دیگه. اینجوری نیست که مثلا من با کسی دشمن نیستم که. فکر کنم اتفاقا در مورد همین یه مرتبه با هم صحبت کردیم، شاید شما ندیدی. به هر حال این که سازمان PFL رنکینگ داره فکر نمی کنم. نه الان همینجوری مثلا بهتون نشون دادم اینجا لیست فایتراشون رو زدم، ولی مثلا الان بریم اینجا بذار اینجا نگاه کنم. standings اینجا هم فایتر. اینجا شما تو فایترز میتونید خیلی چیزا رو ببینید، مثلا رگولار سیزن یا PFL سیزن راستر، کسایی که الان مثلا تو این سیزن مبارزه میکنن، بعد همه فایتراشون، خیلی یه چیزایی شما میتونید اینجا پیدا کنین و اینا. چه باحال، اینجا همه چیزو زده. دمت گرم که حالا رفتید دنبال این چیزی که از من پرسیدید تحقیق کردی. اتفاقا خوبه شما برین تحقیق کنین. آره دمت گرم، برین اینجوری تحقیق کنین. اینجا هیوی ویت رو زده. آره اینجا رنکینگ ببین اینجا لیگیه، مثل لیگ فوتباله. خب خنده داره. الان شاید من من اون موقع که حاطف مویل داشت میرفت PFL، من پر کردم تمام سیستمش رو اومدم توضیح دادم. اگر شما برید تو ویدیو قبلیم نگاه کنین که چه جوری نمره میدن و اینا. مثلا هر کی بیاد ببره 3 امتیاز بهش میدن. اگر تو راند اول یکی رو ناکوت کنه 3 امتیاز اضافه بهش میدن. تو راند دوم یکی رو تموم کنه 2 امتیاز اضافه بهش میدن، یعنی در کل میشه 5 امتیاز. تو راند سوم تموم کنه میشه 4 امتیاز. 3 امتیاز برد با چند تا بونوس پوینت، مثل امتیاز بونوسی. در کل هر کی ببره مثلا با دسیژن 3 امتیاز. تو راند یک ببره 3 امتیاز اضافه میشه 6 امتیاز. متوجه؟ بعد اینجا تو یه لیگی اینا رو رده بندی میکنن، امتیازها رو میشمارن. بعد اونایی که میرن دور بعدی، مثلا میگیم 8 نفر میرن دور بعدی، همونجوری که اینجا میبینید، اونی که بیشترین امتیازو داره با نفر هشتم میره دور بعدی مبارزه میکنه. بعد حذفی مثل جام جهانی مثلا میشه، بعد میشه یک
هشتم نهایی، یک چهارم نهایی، نیمه نهایی و در نهایت نهایی. بعد همونجوری که گفتم تو دور بعدی اونایی که صعود میکنن مثلا میگیم 8 نفر، اون که بیشترین امتیازو داره با نفر هشتم تو دور بعدی مبارزه میکنه، نفر دوم با نفر هفتم، نفر سوم با نفر ششم، نفر چهارم با نفر پنجم. بعد دیگه بعد از اون دیگه میشه یک چهارم نهایی و اینا. اینجوریه. بذار بقیه سوالو بخونم. هی این میپره. میگه رنکینگ داره، رنکینگ نداره. من هرچی رفتم سایتشون خواستم از مسابقاتشون سر در بیارم چیزی گیرم نیومد. انگاری کلا لیگ برگزار میشه فایتاشون. آره همونجوری که گفتم لیگیه. فصلیه، مثل فوتبال فصلیه. اینا تا آخر فصل میان، اونایی که قهرمان میشن. اونایی که اون پی اف ال اصلی رو میبرن $1,000,000 قهرمان میشن. اونایی که مثلا پی اف ال یوروپ رو میبرن یا مثلا پی اف ال منا که الان مثلا محسن و محمد سیفی اومد برد، اگر اشتباه نکنم $100,000 میبرن. اگر اشتباه نکنم $100,000 تا جایی که یادمه $100,000، چون خیلی به نظر من یه پول زیادی بود. تعجب کردم خودم، یعنی من با خودم گفتم اینجا پی اف ال داره اونجوری پول میده، بعد مثلا واسه فایترهای بلاتور فایت جور نمیکنه. من اینجا رفتم نگاه کنم که خیلی سریع اطلاعات اشتباه ندم. اینجا همونجوری که می‌بینی یکی دیگه رو زده، پی اف ال منا چمپیون عبدالله الکانتی. به شانس دومو دارن که بیا $100,000 در بیاره، یعنی مثلا همون فینالی که میگفتم. به هر حال اونایی که تو پی اف الن دارن پی اف ال اصلی رو میگن، اون پی اف ال آمریکاییه، $1,000,000 بهشون میدن. ولی مثلا پی اف ال منا و پی اف ال یوروپ اینا همونجوری که بهتون گفتم مثلا نزدیک 100 تا. بعد البته میخوان در آینده اینجوری کنن که مثلا اونایی که پی اف ال منا رو بردن بعدا مثلا برن شانس اینو داشته باشن که توی اون پی اف ال اصلی مبارزه کنن، که مثلا شانس $1,000,000 رو داشته باشن. ولی دیگه اونجا چی؟ فایترهای سطح بالا هستن. مثلا توی عربستان شاید خیلی هاشون سطح بالا نباشن. حقیقت رو بخوام بگم من خیلی خوشحالم بچه های ایرانی اونجا مبارزه میکنن. محمد سیفی قهرمان شد، افتخار میکنیم بهش. ایشالله بهترینا نصیبش بشه و توی پی اف ال اصلیه هم بیاد و ببره. ولی حقیقت رو بخوایم بگیم اونایی که برن فایت های اونا رو ببینن متوجه میتونن بشن کیو مثلا اونجا مبارزه میکنن. کسایی که مثلا اصلا هیچ کدومشون مثلا تو یو اف سی نبودن یا مثلا سازمان‌های معتبر کم، مثلا یکیشون مثلا یه دفعه تو بلاتور بوده، مثلا یکی دیگه شون گهگداری مثلا آدم میتونه ببینه، ولی اکثرا اینجوری نیستن. آره فصلیه. اینا میان تا آخر فصل، مثلا اون پی اف ال اصلیه، تا آخر فصل قهرمان مشخص میشه، $1,000,000 رو میگیره. بعد تا دوره بعدی، دور بعد دوباره روز از نو، روزی از نو. اینجوری نیست که مثلا بیاد کمربندش هی دفاع کنه. دوباره دوره بعدی یه کمربند جدیدی در کاره. هر کی بیاد تورنمنت رو ببره قهرمان میشه و اون چک $1,000,000 رو میگیره. دوستمون ادامه داده. راستی داشت راجع به فایترهای داغستانی حق به جانبه صحبت میکنی. انگار اصلا ازشون خوشت نمیاد. شما خبرنگار خبره‌ای هستین. باید راجع به تیم حبیب بی‌طرفانه صحبت کنین. برادر گلم کلی طرفدار بین مخاطباتون دارن. دوستدار همیشگی تو همشرید ندیم. دمت گرم به خاطر پیامی که دادی. بذار من اینجا عکس حبیب رو بیارم، حداقل عکس داریم میخوایم در مورد حبیب صحبت کنی. خب بچه‌ها الان شروع کنیم دیگه. الان تازه به جای خوبش رسیده. بچه‌ها تا اینجا ویدیو نگاه کردین ممنون میشم ویدیو رو دوباره لایک کنین اگر لایک نکردین، فراموش کردین، و ممنون میشم بچه‌ها کانالمون رو سابسکرایب کنین، ویدیومون هم شیر کنین. آقا اولندش که ببین بچه‌ها حق به جانب، ببین دوستمون گفته که اینجا کلی طرفدار دارن، مثلا که هواشون رو داشته باش، حق به جانبه صحبت میکنی. ببین داداش من خدا شاهده واسه فرقی نمیکنه حبیب، کانر، جان جونز، هر کی میخواد باشه. اگر من یه چیزی ببینم که مثلا احساس کنم یا داره حق خوری میشه یا یه چیزی که مثلا
من طرفدارم دیگه، من یه طرفدار ورزش MMA ام. احساس کنم یه چیزی خوشم نیاد میام میگم آقا حقیقت رو میخوام بیام بگم. واسه من فرقی نمیکنه چقدر اینا طرفدار دارن. من اینجا نیومدم طرفدار جمع کنم. تموم کسایی که دوستانی که از اول تا به امروز دارن ویدیوهای منو نگاه میکنن، حالا شاید خیلی از بچه‌ها باشن حالا از صحبت‌های من خوششون بیاد، ولی خدا شاهده من الان اینجا به این چیزا فکر نمی کنم کی چی خوشش بیاد کی خوشش نه. من میگم حقیقت رو بیام بگم، چون که من نمیتونم همه آدمای دنیا رو راضی نگه دارم. طرفدارای حبیبینو من حتی اگر بیام ازشون تعریف کنم بازم میگم آقا تعریف نکردی. بعد یه عده دیگه از من شاکی میشه. مثلا برام فرقی نمیکنه که شاکی بشه کی شاکی نشه. من اینجا وظیفه‌مه که بیام حقیقت رو بگم و حق به جانبه هم صحبت نمی کنم. مثلا ببین الان اسلام مخاچف به نظر من خیلی بچه با ادب، متواضع و آدم نمیتونه از اسلام مخاچف بدش بیاد. من یکم اول مثلا با چارلز اولیویرا فایت داشت و اینا یکم شاکی بودم، زیاد بهش حمله میکردم، ولی اونم چون که همیشه گله‌ای حمله میکنن و هم تو دعوا چند نفری میریزن رو آدم، بارها نشون دادن، هم تو توییتر هم همه جا، هم تو هتل، هر جا بگیرنت میریزن سرت. من از این چیزا خوشم نمیاد. من اول سر اون داستانا که مثلا اینجوری حمله کردم به چارلز اولیویرا و اینا یکم شاکی بودم، ولی بعد الان میبینم بابا مخاچه بچه باحالیه. خیلی وقتا زمان خیلی چیزا رو به نشون میده به خیلیا. الان این حرفایی که به شما میذارم امکان داره بعدن به شما بعدن دوزاریتون بیفته. الان دوزاریتون نمیفته. همونجوری که تو این ویدیو قبلا میگفتم یه عده هستن عاشق فایترهای مسلمونن، براشون فرقی نمیکنه یارو چیکاره، چی میگه، چیکار میکنه، هر کاری کنه اوکیه. مثل آدمای عاشق که فقط خوبیای یه نفر رو میبینن. حالا من از حبیبم خدا شاهده بدم نمیاد، خوشم میاد، ولی یه حس قلدری من تو اینا میبینم. زورگویی، مثلا چند نفری میان فلان. مثلا تو فایتش با کانر اومد زد، من بدم نمیاد. من کانر زد گفتم دمش گرم تو این همه با این همه فشار کانر چه جنگ روانی رو انداخته بود، اومد برد. بعد چند نفری ریختن رو کانر، 3 نفر 4 نفر ریختن رو کانر تو قفس زدنشون. بعد 2 تاشون رو مثلا اول UFC اومد گفت همه اونایی که اومدن تو قفس تو ابد ممنوعشون میکنیم که توی UFC مبارزه کنن. گفت they are banned for life، یعنی تو ابد محرومن از مبارزه کردن توی UFC. یکیشون زبیرا تو خوکوف بود، چند ماه بعد اومد مبارزه کرد پارتی. بعد مثلا بچهای دیگه اصلا نمیتونن وارد UFC بشن، بچهای هموطن خودمون مثلا بعضی مثلا با پارتی میتونن وارد شن. بعد حالا اونجا به کنار، قبل از اون چند نفری ریخته بودن دو آرتم لوباف. اونجا من این چیزا رو نمیگرفتم، میدونین، چون که قبل از اونها داغستانیای زیادی نبودن، مثلا دعوای زیادی نشده بود. بعدا میبینم نه با همینجوری یه داستانی که ادامه داره. اصلا اینا کلا اونایی که از اون طرف میان از این کارا زیاد انجام میدن. یه حس میگم دیگه، یه حس قلدری مانند. مثلا حالا کاری ندارم به ترش تاکایی که انجام میدن و اینا، میگم اونا به کنار، ولی این که مثلا زیادی میریزن رو این و اون. بعد یه باند قوی دارن، مثلا حرفشون زیاد. مثلا منیجرشون هم علی عبدالعزیز با UFC خیلی رابطه تنگ و تنگی داره، میدونین، خیلی جا خیلی به اینا کمک میشه. حالا البته توی این 1 سال به خیلی ها کمک شده، نمیتونم فقط بگم به اونا، تا قبل از اون میتونستم بگم به اونا، ولی الان دیگه توی امسال حقیقت به خیلی ها کمک شده. ولی من خیلی کوتاه بخوام بگم از حبیبم بدم نمیاد، خدا شاهده، ولی واسه من فرقی نمیکنه کی کیه. من اینا رو اصلا ببینم اصلا باشون سلام علیکم نمیکنم. حتی جان جونز رو ببینم کنارم رد بشن کاری باشون ندارم.
همین مربی آرمان ساروکیان و همه اینا رو دیدم داخل لاس وگاس، اصلا نگاهشون نکردم. اصلا بار کن تو مال بودیم داشتیم خرید میکردیم و اینا، دیدم کناری مربی همین آرمان ساروکیان و همون برزیلیه که ترجمه میکنه و کنار من داشتن لباسا رو نگاه. اصلا سلام هم نکردم بهشون. اصلا فرقی نمیکنه. من اینجا اومدم دارم نظر خودمو میگم و مردم میان اینجا که اطلاعات بگیرن. به خاطر تعریف کردن من از بعضی از فایترها نمیاد. من میام در مورد فایت‌ها صحبت میکنم، اطلاعات میدم. اگر من اطلاعات درستی نمیدادم به مردم، اصلا خیلی‌ها نمی اومدن نگاه کنن. بنابراین من وظیفه‌م اینه که اگر اینا یه جایی یه کاری انجام میدن که از دید من اشتباهه، میام میگم. واسه فرقی نمیکنه اینا چند تا طرفدار دارن. و یعنی وظیفه من اینه که بیام اینجا حقیقتو بگم. الان تو ویدیوی قبلی اومدم گفتم آقا اینا کارشون درسته. من اصلا توی اون داستان بحثی ندارم. خیلی کارشون درسته. عالیان. ولی یه حس اینجوری چیزی ازشون میاد. حالا دیگه نمیخوام واردش بشم اینا. آقا این از این. ولی اصلا مخاطب خیلی بچه باحال متواضع، ولی اون میگم این حسو در مورد همه‌شون ازشون نمیگیرم. به هر حال خیلی متکبرن، اینجوری خیلی تکبر زیادی احساس میکنم توشون هست. بعضی جا هم میان متواضع بازی و اینا را میندازن، ولی خب خیلی جاها من اون ازشون نمیبینم دیگه. این منم. حالا شاید چند سال دیگه دوباره یه چیز دیگه برداشت. مثلا الان عمرشون تیم رو انداخته بودن واسه مراد دوالیشویلی، رفیقشون رو فرستاده بودن که بره مراد دوالیشویلی رو اذیت کنه. تاکتیکای کثیف. خب این کارا زشته بابا، نکنین. طرفداراشون آقا بدبختی آدمو چیز سرویس میکنن. وگرنه من فکر میکنم خیلی از این طرفدارا آدمو چیز بیشتر تحریک میکنن تا خودشون. وگرنه به هر حال آقا اینم از این. بریم سر ویدیو کانال. سوال بعدی مزدک، یکی از بچه‌ها، آقای حسن محبی. مزدک رافائل فیزیف کجاست؟ بذار اینا رو ببندم اول. این رافائل فیزیف میگه رافائل فیزیف کجاست؟ آدم میبینه که هر روز داره تمرین میکنه تو تایلند، ولی هیچ خبری ازش نیست توی یو اف سی. مرسی بابت همه زحماتت، مرسی از سوالتون. راستش رافائل فیزیف همین دیروز پریروز یه توییتی ازش دیدم نوشته من 4 تا حریف مختلف قبول کردم ولی هنوز یو اف سی اینا رو اعلام نکرده، فایت بعدیمو اعلام نکرده. گفت تو ماه سپتامبر، نمیدونم نوامبر، دسامبر 4 تا حریف مختلف قبول کردن فایت ها رو. 4 تا حریف من پیشنهاد کردن، همشو قبول کردم، ولی یو اف سی هنوز فایتمو اعلام نکرده و منتظر فایت، آماده مبارزه کردنه و هر لحظه امکان داره فایت بعدیش اعلام بشه. میبینین که فایت گرفتن راحت نیست خیلی وقتا، حتی اگر آدم معروفی باشی. خب سوال بعدی. آقای فوزل اف ویزل، مزدک لطفاً درباره پویا رحمانی صحبت کن. راستش پویا رحمانی که در حال حاضر فایتر بدون شکست سازمان ACA که مال رمضان قدیروه، الان رکوردش 4-0، 4 تعریفش رو توی راند 1 تموم کرده. میشه گفت یه استعداد سنگین وزنه، کارش هم درسته، گرپلر خیلی خوبیه اینجوری که ما ازش دیدیم. حالا من همه چیزایی که برده رو الان اینجا جلوم تحقیق نکردم بیام بگم، مثل که قهرمان کشتی ساحلی بوده. من حالا کشتی ساحلی و اینا رو دنبال نکردم خداییش، ولی دیدم که توی تورنمنت‌های جوجیتسو
شرکت کنه، تو کارات کمبات یه فایت گرپلینگ انجام داده و اینا. کارش درسته، دمش گرم، آرزوی بهترینا رو دارم واسش. من توی اون ویدیویی که اومدم در مورد سال 2025 پیش بینی کردم سال 2025 گفتم آقا امکان داره یک ایرانی توی سال 2025 وارد UFC بشه. گفتم شاید، نگفتم حتما، چون که گفتم یکی از اونایی که احتمال داره وارد بشه گفتم پویا رحمانیه. حالا چند نفر اصلا شاکی با چی داری میگه؟ آقا پویا رحمانی داره میره ACA، ببخشید داره میره PFL، چی داری میگه؟ اصلا انگار شاکی شدن از دست من گفتم احتمال داره آقا، من نگفتم حتما اینجوریه. حالا یکی از بچه‌ها گفته که چند تا اومدن گفتن رفته PFL. اگر رفته PFL من احتمال میدم رفته PFL منا، دمش گرم، بهش تبریک میگم. اگر رفته باشه PFL منا و این چیزایی که من از این PFL یا دیدم تو PFL منا که باید بیاد همه رو درو کنه، یعنی اینجوری باید باشه، چون که این عربا و مصریا و این کسایی که دارن به زور فایترشون میکنن، چون که این فایترهای مسلمون میدلیست و اینا رو میخوان، چون که PFL عربستان نمیره فایتر اروپایی بیاره. باید تو یه ربطی داشته باشی، باید یا عرب باشی اصالتا، یا ترک باشی، یا یه ایرانی باشی، یا حالا افغان باشی، الجزایری، مراکشی، یه عربی باید باشی. میدونی جالبش چیه؟ هیچ چچن و داغستانی تو این PFL منو نمیذارن، چون همشون حلوا میکنه. یا اصلا اونا رو شاید مسلمون حساب نکنن، ولی تو چیزای دیگه مسلمون حساب. خنده داریش همینه. توی PFL منو که همه میگن باید مال میدلیست باشن، اینا به هر حال اگر پویا بره اونجا که به نظر من میزنن همشون رو لتو پار میکنه. این چیزی که الان ما داریم از تو 4 تا فایت اولش میبینید، چون فکر نمیکنم لول خیلی هاشون اندازه لول فایترای ACA باشه. ولی البته اینم بگم مطمئنم الان میخواد توی ACA سر کمربند مبارزه کنه، ولی من فکر نمی کنم بذارم بره سر کمربند مبارزه کنه. چرا؟ چون که چچنیا نمیخوان یه ایرانی بیاد اونجا قهرمانشون باشه. اگر بهش تایتل شات بدن که من خیلی تعجب میکنم. امیر علی اکبری هم اونجا تو ACA کانتندر بود. آیا بهش تایتل شات دادن؟ نه، چون که اونا میخوان یه چچنی قهرمان سازمان چچنی باشه، نمیخوان یه ایرانی بیاد قهرمان چچنی باشه یا یکی دیگه. شاید یه برزیلی داشته باشم مثلا بگم اوکی برزیلی حالا، ولی من فکر نمی‌کنم دلشون بخواد یه ایرانی بیاد اونجا قهرمان سازمانشون باشه. این یکی از اون دلایلی بود که علی اکبری اصلا از اونجا جدا شد. و بعد گفت میخوام برم وارد UFC بشم، اونجا نشد، بعدن رفت وارد وان چمپیونشیپ شد. الان پویا رحمانی هم مطمئنم 4 تا برد پشت سر هم داشته توی ACA. اگر چچن بود که الان سر کمربند مبارزه میکرد، یا روسی بود، نمیذارن. به خاطر همینه نمیذارن الان سر کمربند مبارزه کنه. حالا خوبه دیگه بیان بهش تایتل شات بدن که من خیلی خوشحالم میشم، امیدوارم اشتباه کنم. ولی حبیب میگفت، داشت در مورد همین پسر ایرلندیه صحبت میکرد، میگفت میدونین چقدر فایترهای چه سازمانایی هستن که نمیخوان فایترهای داغستانی و چچنی و اینا بگیرن که میترسن اینا بیاد قهرمانشون بشن، چون که خودشون همینجورین. خودشون اینجورین، نمیذارن کسای دیگه بیان قهرمانشون بشن. شما خیال میکنین یکی بره تو خونه اونا میذارن بیان تو خونهشون راحت هر کاری دلشون خواست انجام بده؟ مطمئن باشین که این میره تو اونجا همه کار میکنن که این ببازه. ولی خب این پویا رحمانی اومده برده، دمش گرم. امیدوارم که همینجوری هم به بردنش ادامه بده. ولی من دوست داشتم برفت UFC به جای PFL. حالا میخواد بره PFL اونجا رو راحت درو کنه، اونجا یه پولی به دست بیاره، بعداً بره مثلا وارد اون PFL اصلیه بشه. این چیزا رو متوجه هستم، ولی من به عنوان یه طرفدار دوست دارم هموطنان مثلا برم بالاترین جاها مبارزه کنم. ولی خب سلام مملکت خیش خسروان دارن. این اگه بره UFC شاید بتونه خیلی ها رو بزنه تو UFC. یه چیزی تو مایه همون ژایلتون آلمیدا، فقط مقابل حریفایی که شاید بعضیاشون لولاشون از UFC کمتر باشه، کسایی که
حقیقت رو بخوایم بگیم کسایی که زده رو هنوز معروف نیستن. حقیقت رو بخوایم بگیم به خاطر همینه تا زمانی که پویا رحمانی مثلا نره توی سازمان بزرگی مثل UFC آدم خیلی چیزا رو نمیتونه ببینه. الان رکورد 4-0 یه بازی دیگه انجام بده ببره 5-0 دیگه، همین الان هم شاید بتونه بیاد وارد UFC بشه. اگر مثلا وقتی که UFC میخواد بیاد عربستان، وقتی که میخواد بره امارات، این آماده باشه. یکی مصدوم بشه آقا بگه من هستم، شورت نوریس میام داخل، بره بزنه حلواشون کنه. حتی اگر فایت اولش هم تو UFC ببازه دوباره بهش این شانس رو میدن که دوباره بیاد جبران کنه. همیشه اینجوریه. حتی اگر یکی شورت نوریس قبول کنه فایت اولش رو ببازه، یه شانس دیگه هم بعداً بهش میدن. ولی خب من دوست داشتم مثلا بره UFC. اگر رفته PFL بهش تبریک میگم، ولی خب از دید من یه هوادار که دوست دارم هموطنا مثلا برن تو UFC، میگم چه بد که رفت PFL، کاش که میرفت UFC. ولی یه چیز دیگه هم اینجا بگم، چون که خیلی از بچهای ایرانی مثلا میگن آقا از پویا رحمانی بگو، دیگه چرا داری از علی اکبری مینویسی؟ مثلا از علی اکبری مینویسی، آقا اینو بیخیال شو رو سر رحمانی و در مورد رحمانی. ببینین یعنی یه جوری دارن در مورد امیر علی اکبری صحبت میکنن که اصلا انگار هیچه، اصلا انگار هیچ کاری انجام نداده. یه چیزی در مورد امیر علی اکبری بهتون بگم. امیر علی اکبری شما هر چی بخواید بهش ازش انتقاد کنین، اینو نمیتونه ازش انتقاد کنین. تنها ایرانی بوده که تو بزرگترین سازمان‌های دنیا مبارزه کرده. یه ایرانی که تو ایران بزرگ شده، ما دارم میگم توی رایزین اومد تا فینال مقابل میرکو کیروکاب. رایزین یکی از بزرگترین سازمان‌های آسیاست. بعد رفت ACA، جزء یکی از کانتندراشون شد، یعنی هر جا هم رفته کانتندر بوده خداییش. بعد از اونها جدا شد، بهش تایتل شات نمیدادن، سعی کرد بره وارد UFC بشه، UFC ساینش کرد، ولی اونجا به خاطر حالا نمیدونم مشکل یه چیزی بود با دوپینگ، مشکل بود مال زمانی که حالا سر دوپینگ، آزمایش دوپینگش مثبت شده بود توی مسابقات کشتی. آرون برانستتر که منم دیدمش، باهاشم صحبت کردم، نمیخوام بگم میشناسمش ولی باهاش صحبت کردم، یه خبرنگار معروفیه. این گفت یه ربطی داشت به دوران قدیمش با همون اون آزمایش مثبت دوپینگش، در حالی که من خیلی تعجبم میکنم. یعنی فرقی نمیکنه سازمان جهانی دوپینگ و فلان، بابا UFC بازار دوپینگ بود یه زمانی، همشون رو گرفتن سر خیلی چیزا. همون موقع پاولویچ آزمایش دوپینگش مثبت بود، بعد چند وقت وارد UFC شد. براک لزنر و الیستر اووریم و همه اینا، خیلی از این کسات دوپینگ و اینا اونجا مبارزه میکنه. برای من خیلی عجیب بود مثلا اون موقع وارد نشد. ولی منظورم اینه که سعیشو کرد، به خاطر اون راش ندادن یا نشد، وگرنه داشت میرفت UFC. علی اکبری ریسک میکنه، میره جاهای بزرگ مبارزه میکنه، میخواد یه میراثی از خودش باقی بذاره. من از اینش خوشم میاد. با UFC به مشکل برخورد توی اون مذاکراتش یا هرچی، رفت وان چمپیونشیپ هم از لحاظ برگزاری مسابقات و اینا خداییش خیلی بزرگه توی دنیا. اونجا هم کانتندر شد، 2 تا باخت پشت سر هم به دست آورد، بعد از اون انتقام یه چند تا برد پشت سر هم به دست آورد. بابا 2 تا قهرمان سابق وان چمپیونشیپ رو شکست داد، یه تایتل چالنجر سابق وان چمپیونشیپ رو شکست داد، با حریفای بهتر از خودش داره مبارزه میکنه، با فایترهای مشهور داره مبارزه میکنه، با بوچچا. باختن به بوچچا ای با آر نیست. دمش گرم، تا زمانی که شما با بهتر از خودتون مبارزه نکنید اصلا بهتر نمیتونین بشین. علی اکبری، اونایی که میگن در مورد علی اکبری ننویس، مثلا در مورد بقیه بنویس، در مورد بقیه ایرانی‌ها بنویس، من دوست دارم همه بچه‌های ایرانی موفق بشن. فرقی نمیکنه پویا رحمانی باشه، علی اکبری باشه، یا حالا مثلا میگم حاطف و مویل باشه، داریم در مورد سنگین وزن صحبت میکنیم. اینجا هم نمیخوام اینا رو مقایسه کنم، ولی چیزی که دارم میگم اینه که علی اکبری حداقل داره ریسک میکنه.
جاهای سخت مبارزه میکنه. من دوستم بقیه هم همچین کاریو کنن. هاتف مویل هم به نظر من میتونست یه زمانی بر جای بزرگ مبارزه کنه، ولی الان 38 سالشه الان هاتف دیگه کی؟ یعنی آرزوی بهترین ها واسه همشون، واسه هاتف هم متاسفانه هر موقع میخواد بیاد مبارزه کنه یه اتفاقی میفته. حالا یه دفعه بدشانسی، دو دفعه بدشانسی، سه دفعه بدشانسی، آخری شعار بدشانسی بود، زد رو کله یارو کمربند انداخت، خوره بدشانسی بود. ولی خب دفعه بعدی چی؟ امیدوارم حالا دفعه بعدی بشه، ولی امیدوارم الان بره یه جای بزرگی مبارزه کنه، چون که الان 38 دیگه، یعنی دیگه آدم تا ابد جوون نیست. یه لحظه میبینی دیگه آقا دیگه نمیتونی، بدن دیگه نمیکشه. به خاطر همین اینو دارم میگم. حالا به هر حال پویا رحمانی الان 32 فقط جوونه. حتی اگر بره پی اف ال، اگر صحت داشته باشه بره پی اف ال اونجا ببره، مثلا میگیم میشه 33، مثلا یه سال دیگه بره 34، ولی اگر دوست دارم بعدا مثلا بره یو اف سی، بره اونجا یه کاری کنه. ولی تا زمانی که با حریفای تاپ یکی رو نبینیم نمیتونیم واقعا. ولی خب این چیزی که ما تا الان اینجا ازش دیدیم خیلی خوب بوده، عالی بوده. ولی فقط خواستم اینجا در مورد دوستانی که مثلا میگن آقا مثلا از علی اکبری ننویسیم. علی اکبری کیه؟ علی اکبری بابا داره با فایترهای تاپ مبارزه میکنه بابا. حتی ببازه باز میگم دمش گرم، داره سعیشو میکنه دیگه، داره زورشو میزنه. قول بهتون میدم همین الان یو اف سی هم راش بده میره یو اف سی. ببازم اشکال نداره، آقا میگم رفتم تو یو اف سی یه دفعه مبارزه کردم. زورشو داره میزنه. من اون زور زدن رو میخوام ببینم. میخوام ببینم که داره تلاش میکنه. و آره و مگه میشه آدم الان یکی از کانتندرهای وان چمپیونشیپ حداقل یکم افتخار کنیم به هموطنامون. به هر حال ایرانیا با وجود اینکه شاید امکانات خیلی زیادی نداشتیم، ببینید حالا فایترهای سنگین وزن داریم، کسای دیگه هم هستن احتمالاً شاید بعداً بیان. حالا من اینجا اسم نبردم، ولی اگر رفته باشه پی اف ال که من تمام امیدم شاید به حالا شاید شیرزاد باشه، شیرزاد قادریان، چون که اون تو کلاس وزنی پایین‌تر هم هست. اگر خدا بخواد و ایشالله بیاد قهرمان کیج واریرز بشه، بعدا میتونه وارد یو اف سی بشه، شاید هم زودتر. خدا رو شهیدی. امیدوارم فقط تصمیم درست رو بگیره. عجله ای نیست آقا. من فقط خواستم بیام پیش بینی‌های سال آینده رو یکم جذاب‌تر کنم. سوال بعدی آقای طاها غلامی درباره درآمد یو اف سی هم حرف بزن تو رو خدا. درآمدهای یو اف سی ببین بچه‌ها، کسی نمیدونه اینا دقیقاً چقدر پول در میارن. میتونیم حدس بزنیم بعضی وقتا یه چیزایی زیر دهنشون در رفته، یکم یه چیزایی رو لو دادن، ولی هیچ زمانی هیچکی نمیدونه اینا دقیقاً چقدر در میارن. این چیزیه که اکثرا حدس میزنن. بعضی چیزا رو واقعا میدونن، مثلا این بونوسا رو اینجا که نوشته 42000 اینو واقعا میدونن، یا اینو میدونن وین بونوسا، این پرس هم میدونن این کیف پولشونو، ولی چقدر پیپر ویو میفروشن، چند درصد پیپر ویو میره تو جیبشون، اینا رو دیگه نمیدونیم. ولی حدوداً میگیم مثلا الان مسابقات یو اف سی 311 کمی یه شنبه قرار برگزار بشن، آرمان ساروکیان و اسلام مخاچف و اینا. اسلام مخاچف اگر بیاد مبارزه کنه $750,000 پرسشه، یعنی $750,000 اون شب میان بهش میدن. اگر برد $100,000 اضافه، یعنی میشه $850,000. $100,000 وین بونوسه. خب بونوس بردشه. و سپانسر بونوس، سپانسر یعنی اون مارک لباسشونه، ونام، یا اون کفشی که میپوشن مال راکه، یا حالا هر برندی که یو اف سی داره تبلیغ میکنه روی لباس ایناست. برندهای خصوصی رو نمیتونن اینا چیز کنن، تبلیغ کنن، ولی هر کی اونجا فایت بیشتری انجام داده باشه توی یو اف سی این بونوس بیشتره. مثلا اونی که $6,000 خیلی کم مبارزه کرده، جایلتون آلمیدا، آره زیاد توی یو اف سی مبارزه نکرده، یا کرو روزا، اینا تعداد
فایتاشون کمه. یا مثلا رینیا ناکامورا، اینا مثلا رینیا ناکامورا خیلی جوونه، جدیده. غفوروف خیلی جدیده، ولی اونایی که زیادن فایتای زیادی انجام دادن. مراد والیشویلی بیشتر از 10 تا فایت توی یو اف سی. ساروکیان فایتای زیادی 32 تا، ولی اندازه دوالیشویلی نه. عمر هم الان نزدیک 7 تا فایت، یه چیز اینجوری نزدیک. آره حالا دقیقاً نمیدونم چند تا. یوری پراسکا 6 تا معروفه، ولی فقط 6 تا. چرا؟ چون که تعداد فایتاش زیاد نیست، ولی خب چیزای دیگه زیاده، چون که معروف قهرمان بوده، حقوقش بالاتره. ولی بزن اینجا حالا یکی یکی این چیزی که الان داشتم میگفتم تعداد فایت و اینا فقط ربط داره به اسپانسورشون. اینا همه در نهایت با هم جمع میشه. همونجوری که گفتم ماخاچف الان 750 تا میگیم تضمین شده اگر بیاد مبارزه کنه، 100 تا اضافه اگر ببره میشه 850 تا، با سپانسر بونوسش که 42 تاست میشه 892 تا، و با پول پیپر ویو الان اینجا خودشون اینجا حد زدن، مثلا میگن نزدیک 2 میلیون 2 میلیون. برای مثلا ما میگیم من اینجوری میگم مثلا میگم 4 میلیون. من حدس میزنم 4 میلیون. حدود 4 میلیون. دنیل کورمیر نزدیک چند سال پیش با دریک لوئیس مبارزه کرد، میگفت نزدیک 5 6 میلیون در آوردم. بعد البته اونم هیوی ویت بود، ولی من اینجوری حدس، من واسم سخت باور کنم که ماخاچف 4 میلیون در نیاره، 4 میلیون دلار توی فایتش با آرمان ساروکیان. ولی خب اینا رو هیچ وقت همونجوری که گفتم رسما اعلام نمی‌کنن. این چیزا رو تخمین میزنن. الان منم اینجا دارم تخمین میزنم. الان جان جونز میگه من 30 میلیون میخوام. من حتی میگم اگه 30 میلیون هم بشه بازم شاید بامبول جدیدی را بندازه، بگه من یه چیز دیگه میخوام، که اصلا دلش نخواد مبارزه کنه با تاماس فینال. تا زمانی که نبینیم نباید باور کنیم. آرمان ساروکیان در کل 632,000 دلار پولای تضمین شده اگر مبارزه کنه. اینا هم اینجا حد زدن 1.8 میلیون. اینو میتونم ببینم 1.8 میلیون 2 میلیون دلار در بیاره. البته خب خودشون هم پول دارن، شاید پول زیادی نخواد. دوالیشویلی اینم همین حدودانه، مثلا بگوش نزدیک 2 میلیون دلار یه چیز اینجوری در بیاره. تضمین شده که 642,000 دلار اندازه آرمان ساروکیان در میاره. تازه این قهرمانه، ولی بهش پیپر ویو میدن میره تا نزدیک 2 میلیون دلار. عمر چه پولی اینجا بهش میدن؟ 532,000 نیم میلیون دلار بهش میدن، شاید بیشتر هم بشه. یوری پراسکا الان دیگه سر کمربند نیست، ولی حقوقش بالاست. 356,000 دلار. جمال هیل هم 360,000 دلار، شاید بیشتر هم نه دیگه بهش بیشتر نمیدن دیگه، قهرمان نیست که بهش پیپر ویو بدن. بنیل داریوش 470,000 470,000 دلار شاید. البته اینم بگم اگر مثلا بیان بهترین ناکوت شبو بگیرن، جایزه بهترین ناکوت شبو دریافت کنن، یا بهترین فایت شب، اونجا 50,000 دلار اضافه هم بهشون میدن. اینم هست. به هر حال این چیزایی بود که اینجا می‌خواستم بگم. اینجا خودتون میتونید برید نگاه کنید دیگه. حالا خواستم اینو خیلی سریع بیام بگم. خیلی از بچه‌ها یکی دیگه بود آقای عارف احمدی گفته بود سلام عزیز، لطفاً درباره دستمزد دخترها هم بگو چقدره. دستمزد دخترها هم همین قده. مثلا راندا راوزی که مثلا یکی از بزرگترین ستاره‌های یو اف سی بود، یا همین میشا تیت، اینا میلیونی میگرفتن. راندا راوزی مثل کانر بود بابا، فرقی نمیکرد دختره یا چون که دختره مثلا بهش کمتر پول بدن. راندا راوزی هم خیلی پول خوبی میگرفت. یکی از اون نیدل موورا بود با قول انگلیسی‌ها. یکی از اونایی بود که واقعا پیپر ویو میفروخت. یکی از بزرگترین ستاره هاشون بود، مثل کانر و براک لزنر و جان جونز، و مردم می‌خواستن اینو ببینن. هم یه قیافه خوشگلی داشت، هم ترش تاک زیادی انجام میداد.
جذاب میکرد فایتا رو. همونجوری که گفتم خب خوشتیپ بود، یکم قشنگ لباس میپوشید. میشاته تو خودش ببین چقدر بال. نگاه کن از اون روز رسیدیم به کجا، از چی رسیدیم به چی. رسیدیم به آماندا نونز و اینا که اصلا آدم با رکل پنینگتون اصلا آدم قیافش میبینه میخواد فرار کنه، مثل پسرا زنم دارن. حالا آدم اون موقع یه لذتی میبرد. حالا شاید بعضی وقتا فایتا خیلی جذاب نمیشن ولی خب حداقل یه لذتی میبردیم. یه دخترای کم شکل دختر بودن اون موقع. الان هرچی نروک خورده به تورمون. الان آماندا نونز، رکل پنینگتون، خدای منو ببخش استغفرالله، همچین کسا حالا آخه خیلی هم پرروان میدونید. الان من بیشتر با اون زمان حال میکردم، خداییش من اون موقع بیشتر حال میکردم تا الان. فرقی نمیکنه. آماندا نونز و اینا هم خیلی زیاد در میارن. رکل پنینگتون هم بالا 1 میلیون در آورده، قول بتون نزدیک 2 میلیون اینا در آورده شاید. حالا جولیانا پنیا حالا باز سعی میکنه یکم مثل دخترها باشه و این. حالا باز رکل پنینگتون نه اصلا هیچ زمانی منو چیز نکرده، نچسب بوده خیلی. نونز هم حالا اومده خیلی ها رو زده. نونز هم خیلی خوب پول در می آورد. نونز هم قول بتونه، اما بستگی داره. خیلی از فایتاش میتونم حدس بزنم شاید 4 میلیون اینا شاید در آورده باشه، زیاد در آورده. حالا نمیدونم دقیقاً چقدر. بستگی داره شما چقدر پیپر ویو بفروشین. UFC وقتی که میبینه مزدک میاد مبارزه میکنه 10 میلیون پیپر ویو میفروشه، بعد مثلا چرا گفتم مزدک، وقتی میبینن کانر میاد، هر وقت کانر میاد بالای 1 میلیون پیپر ویو میفروشه، 1 میلیون و نیم پیپر ویو میفروشه، از طرف دیگه مثلا یکی دیگه میاد، بگیم کی خدا، حالا بگیم کی دیگه که ناراحت نشه، فرقی نمیکنه، میگه مثلا دنیل کورمیر یا نمیدونم یکی دیگه، هنری سعودو مثلا مین ایونت میاد 500,000 پیپر ویو میفروشه، بعد کانر 1 میلیون بیشتر از اون فروخته، خب معلومه بیشتر به کانر پول میده تو مثلا به یکی مثل هنری سعودو یا دیمیتریس جانسون یا یکی دیگه. مثل محل کار وقتی میبینن یکی قشنگتر کار میکنه، بیشترین کار رو میکنه، بیشترین زحمت رو میکشه، به کار کمک میکنه، اونو پروموت میکنن، میذارن اون اضافه حقوق بگیره یا مثلا بیاد یه پست بهتری بگیره توی اون محل کاری. اینا قشنگ یو اف سیه. به هر حال بین پسرها و دخترها تبعیضی نیست. آقا هر کی بیشتر زحمت بکشه میان به اون بیشتر پول میدن، فرقی نمیکنه دختر یا پسر. سوال بعدی. بچه تا اینجا ویدیو نگاه کردین فراموش کردین لایک کنید، دمتون گرم، ویدیو رو شیر کنید، به دوستاتون هم معرفی کنید. آقای میرحسین حسینی: سلام مزدک جان، خسته نباشید. من میگم آرمان میزنه اسلام رو. ببینیم و تعریف کنیم. اسمت هم که دیگه خوندم دیگه آقا، دیگه دیگه اگر باختی دیگه میتونی بیا جواب طرفدارا رو بدی. گفته راند 3 آقای میرحسین حسینی، ولی قلبا دوست دارم اسلام ببره. بابا خرابش کردی که، یکیشو بگو دیگه. آره دیگه، خب میگفتی اسلام میبره دیگه. حالا ببین بچه از این تاکتیکا نزنی که مثلا بگی آره حالا اون وقت اشکال نداره، ولی حالا به هر حال گفته که اسم ما رو هم بگو تو ویدیوی بعدی. عشقی داشت، گفتم دیگه اسمتو. دمت گرم میرحسین حسینی. آقا بچه دمتون گرم که تا اینجا نگاه کردین. سوالی بود که اینجا میخواستم جواب بدم. رکورد زدم آقا این دفعه دیگه، رکورد ویدیوی قبلی هم زدم. البته نمیخواستم بزنم، فکر می‌کردم سریعتر چیز بشه، ولی دیگه گفتیم دیگه تا اینجاش اومدیم. دمتون گرم بچه، تا ویدیوی بعدی میبینمتون. مواظب خودتون باشین. خدافظ.